یک عزیز خدا میگن بسیار از گناهاش توبه کرده بود، چندین سال بود شب و روز عبادت میکرد و گریه میکرد. دوستاش میپرسیدن اخیر چون اینقدر گریه میکنی؟ تو باقی در وقت تو بدبخت بودی، الان آخه 20 سال 30 سال شد تو نمازخوان هستی، تو ذکر خدا و قیام لیل داری، توبه داری، چون اینقدر گریه میکنی؟ از ترسی گناه ها. آخر گناه ها رو خدا گذاشت. خدا خود وعده کرده است من بندم پشیمان شه و از صدق توبه کنه من گناهش میگذارم. خودش وعده کرده. چون اینقدر تو خود عذاب میدی؟ میگفت آره میدانم خدا گناه رو میگذارم، لیکن شرمندگی این که من در بالای او زنک دیده بود، او من دیده بود، من به او رو پروشم، چطور روی وی نگاه میکنم؟ آیا زناگارا، آیا عرقترا، خدا شما رو میبیند اگر رو برو به خدا بگی در مرافعی سودی و اینطور که دیده بود در بالای این مرد فاحشه، در بالای این زن فاحشه، چطور روی او رو نگاه میکنی؟ گیرم که تو از سری گناه در گذری، زان شرم که دیدم که چی کردی، چی کردم، زان شرم که دیدی که چی کردم، چی کردم. آره میدونم تو گناه میگذری، لیکن آخه او حالت تو من دیده بودی. مانند که یک آدمی با آبرو در یک حالت گناه تو رو بیند، هر بار که او رو بینی سرخ میشوی. هم تو هست خجالت میشویم. یک سال پسم بینیم، 10 سال پسم بینیم، هوایی بینیم خجالت میشویم. مگر با خدا چی درو پر میشود؟ امروز میفهمم زنهای خانشین، زنهای قشلاقی که شوهر دارن، فاحشگی رو براشان کسب کردیان، منبع درآمد کردیان، منبع راحت کردیان. سحر سمکش میگیرد، تلفنش در گوشش، بر پدری کسی لعنت که این تلفنا رو برآورد، خداوند الهی فقیر کند و سختترین حالت جزاش دیاد. تمام زن تاجیک، دختر تاجیک، خواهی جوان است و خواهیاش و خواه شوهردار در گوشش تلفن با همون فاحشی بدبختی صحبت دارن. از خانهش برآمد تلفن میکنه، او خیلی لعنتیش میگه سوارش میکنه. بیشترم داری کامیستاد یک این بوشن بود، احتیاط کرده میرد یک جایی بجایی بوا میکنند. امروز دیگر نه شهر بست نه احتیاج است. گفتن استانبول سیل زیر کردن، 2 متر 3 متر سیل خانه ها رو شسته. شب مولا عبدالرحیم قلندر است، مهمان ما بود. او باید از این بدتر شود، زیرا وقتی که من در استانبول بودم میگه یک خانه یک شخص مهمان شدم و برای خاطری استراحت کردن، میگه بیرون برآمدم به بحر، در لب بحر رفتم، میگه در بین مردم مرد و زنی لچ عریان پیش آدم تو برشین باید دیگر علاقه جنسی دارن. باید او از این بدتر میشون استانبول، باید فرو میرفت. من برای رفیقان گفتم که بیاید این بحر همه رو فرو میبرد. خداوند از تا بنده از خود نگذرد خدا عذاب نمی کند. و ما كنا مهلك القرى الا و اهلها ظالمون. خدا میگه من اهل شهرها را هلاک میکنم که اونها از حد میگذرند. قرآن سخنش است. فاحشه ها ظاهر شدن که دوشنبه رو نگاه کن، خدای قادر است ورزا با جمع میکنه یه باره سرش میدیه، نه دوشنبه میمونه نه دیگر جو. دادر عزیز، من به جای تو میشدم عصبی نمیشدم. خوب شاید تو به خاطر خدمتای کردگی یا به خاطر شرم داشتگی عصبی شدی. خدا خواهد صبر کن ثواب میگیری. برای که انشاءالله زن بسیار است، وای از زنی خوب بگیر فراموش شده میروید. اما وای به این جوان و وای به این همسر. دست خدا میفهمید. به شهر مکه آمد کاروانه، به شهر مکه آمد کاروانه، همه در خانه خود کامرانی. مبشر با خدیجه واقعه گفت، در اسرار احمد را همی سوفت.
از آن ابر سفید و از ابوالخیر ز اغوای جهودم قصه غیر همه را با خدیجه کرد و معلوم دلی آن ماه از شادی زدی گم. حضرت خدیجه مفتون میو شدن گیری بداد اجره به هر یک کاروانه بداد اجره به هر یک کاروانه ز احسانش همه در شادمانه شده در اجره احمد تحمل به خود پیچید و همچون غنچه گل. هم با رسول اکرم حقش دادند امروز پگاه کردن گیری زباب اجره حضرت نزدم زباب اجره حضرت نزدم دلی بو طالب از کین گشت و پرغم ز غیرت آمد و از غیرت آمد آخر پیشی اما بگفتا ای خدیجه باش آگاه و اکرام کردی سیوم ابو طالب آمد و بسیار غضبش آمد بگو بای خدیجه تو گفت راستم گفت ما رو تحقیر نکن ما مخیر کلان زاده است مخ خداوند ما رو کم بغل کرده است ما رو تمسخر نکن گفت چی ای روزو بیا پگه بیا گفتیست نبیا مرا فهمید ناداری و بیمال مرا فهمیدی نادار و بیمال کنی مرا دل رو خار و پامال همه را داده سرمایه نیک همه را داده سرمایه نیک چرا از ما سیاه کردی گردیدی چون دیگ همه را حقاشانو دادی چون منو نمیتی اما میخوام محمدی زیبامو توی کنم زنشتی همه را داده سرمایه نیک چرا از ما سیاه گردیدی چون دیگ نباشه مازی هر تخمه ز تو کم چرا در انتظاری میدیغم اما نغم نتگوشم که دارم اختیاری خیر کاره رسانم تا محمد را بیاره مقصد من آقا توی کردنی محمد اگو که تجری دست آن سروی روانم که تجری دست آن سروی روانم خراب از بحری آبادی شد جونم آخی محمدی من حالا زن ندارم به خاطر هوای من خیلی عذاب روحی کشید ایستادم و یه جا آبادش کنم که آن شه از بری امیدی گنجه که آن شه از بری امیدی گنجه کشید در این سفر بسیار رنجه چرا در اجرش سازی تعلل چرا در اجرش سازی تعلل که بخشم تا بسر و غنچه گل اما میخوام برای این سر زیبام یک گل غنچه را تقدیم کنم آخر خدیجه شد چو غنچه در تبسم حضرت خدیجه بخندشم گرفت خدیجه شد چون غنچه در تبسم بتاب ناز و عشق شد اندر تکلم نبتوان راز دین آخر نهفتن نبودش چاره از غیر گفتن در عزیزان من ایخ چیزی نیست که در دل پنهان مونه بنابر دیگه خدیجه هم طاقت کردن تانسته آن آرزویی که در دلش بپرورید اون رو به آشکار برای ابو طالب بگو نبتوان راز دل آخر نهفتن نبود اشاره از غیر گفتن زی سوز داغ دل شد به تحمل در آمد در سخن آخر چه بلبل محیط عشق میزد در دلش جوش دریای عشقی در دل خدیجه که تلاطم کرد دیگه نتانست شکل ترال کنه حیاشم یک طرف شده دیگر آبروی زنانش هم یک طرف شده بسانه خشکش آن محیط عشق میزد در دلش جوش کجا ماند عروسی عشق رو پوش عروس عشق اینجا پنهان نمیمونه
چو زلفی سنبولش با خود زده پیش، نیافت از غیر گفتن چاره. به ابو طالب چی گفت؟ بابا گفت، بگفت ای پیر قومی ما عربها، بگفت ای پیر قومی ما عربها، مرنجان خاطری خود زین سببها. نیم بر مال و سیمی خوش خیش و مغرور، ولی در دیدم شد حاجتان نور. بابا گفت من به خاطر مال و ثروت به محمد بخیلی ندارم، لیکن من یک خواهش دارم، همین محمد زیبای تو در دل من آنقدر جا گرفته است که من به او دیگه زندگی کرده نمیتانم. میشود که اگر راضی شوی من همچون همسر خم به او تیم، مالم همش از آن او، خود من به او میتیم. راضی میشی؟ به دل دارم که باشم کد خدایش، به دل دارم که باشم کد خدایش. من این پول و مال به او لایق ندیدم، همه مالی من سر و صد قصری او، جان من برای او فدا میکنم، همین جان منو میگیری برای او؟ ابو طالب گفت ندیدم لایقی او زری کن را، نثاری او کنم این نقد جان را. چه لایق بر رخی خورشیدی او پول، فدای سروی او صد همچو منگول. من باری گلا هزارش فدای سروی محمدی گفت. قبولم گر کند دست آبریزی، کنم از جان و دل با او کنیزی. اگر قبول کنه من دست آبریزیش من تیار هستم که او رو به شوهری گیرم. خلاصه کلام از ادامه میدید و وقتی ما تنگمون. ابو طالب از شنیدن خبر بسیار خوشحال شد و گفت وقتی که تو ما رو گفت خدیجه این سردارهای مکه، این بایها و پادشاه ها آمدن قبول که نکردی، وقتی که این محمدی صغیری منه، این محمدی زیبای من که نه پول دارد و نه ثروت، اما الحمدلله اخلاق دارد، گفت آداب دارد، جوان مردی دارد، شرف دارد، نسب دارد، تو به شوهری قبول کنی من هزاران راضی هستم. خلاصه کلام ابو طالب آمد و خدیجه عمک شفیرات کرد، عمرو ابن اسد عمکیشه و بچه عمک شفیرات کرد. ابو طالب از این جانب رسول اکرم خوب با لباسای شاهانه و این چنین همراه با حمزه و عباس بعد از آن برای خواستگاری به خانه خدیجه رفتن. توی رفتن، شهر مبارک رفتن، شمر بردن. عزیزان من هوا هم سیاه شدیست، انشالله که حال مولود میخونیم. خدیجه به خدمتگاراش گفت اکن توی عروسی من است و این توی آخرین من است. وقتی که محمد از در خانه من میدراد همراه با یارانش، شما در طبقها تنگه گیرید و بالای سری محمد زیبای من چاشید و بعد از توی همه شما رو من به خاطر محمد و زیبایی او آزاد کردم. خلاصه کلام رسول اکرم با خدیجه ازدواج کردند و در آنجا خطبه نکاح ابو طالب خواندند که در همه کتاب‌های تاریخ است و از جانب خدیجه باشد عمکیش عمرو ابن اسد خطبه خواند. با این رسول اکرم با خدیجه زیبا یک جای شدند و خدیجه هرچی از ثروت و مال داشت فدای محمد کرد. خلاصه کلام عزیزان من بعد از 15 سال یک جایگی با محمد که رسول اکرم 6 فرزند زیبای خود از خدیجه یافته بود. عزیزان من توجه کنید، یکی از اونها فرزند نخستشان قاسم بود که رسول اکرم ابوالقاسم کنیتشان به نام او از خدیجه است. بعد از او باز 4 دختری دیگر شد، یکی زینب شد، یکی رقیه شد، یکی گلسم شد، یکی فاطمه زیبا، فاطمه زهرا نور چشمی مصطفی صلوات الله و سلامه علیهم او شد. بعد از فاطمه باز پسر دیگری هم شد به نام طاهر، او عبدالله میگن اما لقبش طاهر است و طیب. یعنی 6 فرزند رسول اکرم، 2 پسر و 4 دختر از خدیجه. خدیجه شد. بنابر گاه حضرت عایشه مادر،
السلام علیکم. داملای بزرگ، من یکی از مخلصان دیرینی شما هستم. از راه دور برای امر معروف شما به این خانه خدا می آیم تا که برای خود علم فایده‌ناک حاصل نمایم و سوالهای من خواهش میکنم جواب گویید. با قدر دانش خود درس میدهم، اما در حالت حیض من دخترکای جواب میدهم. و من فهمانید که آیا درس دادن من در آن حالت درست است یا اینکه بعضی ها میگویند که ضرر ندارد، فقط قرآن درس دادن درست نیست. تمام. خواهر عزیز، اگر وقتی که شما معلمه باشید، دخترکان یا پسرکای خردسال درس میدادگی باشید، در حالت عذر زنانه هم، این حالت قاعدگیتان، حالت حیضتان، شما می توانید درس خود ادامه دهید. هر درسی که باشد، خواه درس قرآن باشد، خواه درسی غیر قرآن باشد، شما می توانید درس دهید. بنابر برای دخترکایی که قرآن میخوانند یا برای خانم‌هایی که معلمی علم قرآن هستند، در حالت حیض همه فقها اجازت دادند قرآن درس دهند تا اینکه ترکی تعلیم نشود. در شهر قایم هست علمای خودمان، امام کرخی و دیگرها، اگر معلمه حایضه شود میتوانند نیم آیت یعنی الحمدلله رب العالمین میگی میستید، باسانی آیت دیگر میخوانید، با که ندارد. اما امروز عالم اسلام و علماهاش، این مجتهدای امروزی عالم اسلام، چه عثیمین چه بن باز و دیگرها، شیخ شلتوت، این عزیزا بالکلیه برای زنهای معلمه در حالت حیض قرآن درس دادن اجازت دادند. بنابر من هم فتوای همونها مایل هستم. اجازت است برای شما خواهر عزیز درس دهید تا اینکه دخترکا به درس نمونند. دعای فاتحه در حالت حیض با روح ارواح گذشتگان از روی ازیاد درست می باشد یا نه؟ در حالت حیض همه کار درست است. چی دعا میکنی، چی فاتحه میکنی، چی ذکر میگویی، چی مختصر میخوانی، همش درست است. آن چیزی که فقهای عزیز من کردیان، این گرفتن قرآن است در دست و خواندن قرآن است. اما برای معلمه ها این ضرورت است، از ضرورات تبیح المحظورات، بنابراین باکی ندارد. امر معروف گوش کردن واجب است، اما نماز تحیه مسجد نفل است. لیکن من بسیاری از خواهرها را میبینم که در حالت امر معروف شما نماز تحیه مسجد میخوانند. خواهر عزیز، تحیه مسجد خواندنشان ضرور است، زیرا که نزد اکثر فقها تحیه مسجد واجب است، یک بار مسجد در آمدن. بنابراین این دعوت امر معروفی که ما داریم این حکم خطبه جمعه را ندارد. از این سبب کسانی که میبیایند حالا وقتی قیام نشده باشد میتوانند شتابان این تیز تعجیلا 2 رکعت تحیه مسجد خوانند، بعد از آن 6 صحبت گوش کنند. رسول اکرم صحبت داشتند در مسجد، حضرت ابو قتاده در آمدند، این حدیث امام مسلم است، در آمدن و زود نشستند تا اینکه صحبت پیغمبر خدا را گوش اندازند. حضرت دیدند که ابو قتاده نشست، تحیه مسجد نخواند. صحبت قطع کردند، گفتند ابو قتاده هل صلیت رکعتین، تو همون 2 رکعت تحیه مسجد خواندی؟ گفت که نه یا رسول الله، شما صحبت داشته، صحبت شما رو گفتم گوش کنم. حضرت گفتند خیز همون 2 رکعت تحیه مسجد خواند و بیاشید. بنابر همین تحیه مسجد خوانند، در آمدن برابر، بعد از آن شینن بهتر میشه خواهر عزیز. و در آخر خدا شما را نگه دارد. و خواهش میکنم که به من و 3 فرزند من دعا بکنید. پروردگار خواهر عزیز شما را همراه فرزنداتان عمر دراز و پیرو قرآن و داعی به سوی خدا گرداند. سوال داملای عزیز، من 2 فرزند دارم، یک پسر و یک دختر. کلانیشان 5 ساله است، کردیش 3 ساله است. هر وقتی که من نماز میخوانم آنها در بر من آمده ایستاده به سجده میروند. مرا میگویند که اگر کودک خردسال نماز خواند خاصیت بد دارد. چند بار زدم هم این کارشان را باز تکرار میکنند. آیا نمازخوانی همینها خاصیت بد دارد؟ خواهر عزیز این خاصیت نیک دارد. انشالله خانه شما در برکت نازل میشه. وقتی که پسرچه های خردسال شما تقلید به شما کرده نماز میخوانند، انشالله خانه شما در رحمت خدا میبارد. وقت سعادت در او خاندان شما نازل میشود.
چی میشد که دیگر مادرای عزیز ما هم خواهرای ما مانند شما نمازخوان میشدند و طفلکان خردسال ها از خردسالی آداب نمازخوانی را یاد میگرفتند. خدایا امروز برای زنهای مسلمان نصیب گردان. بارک الله خواهر عزیز، اونها رو با قنت وقتی که پهلو دو نماز میخوانند. السلام علیکم برادر گرامی قدر و پیشوای اهل اسلام ایشان نورالدین جان، اولا در حق شما و قبلگاه شما و اهل بیت شما نیکی های دنیا و آخرت آرزو دارم. بعدا ما یک گروه جوانان با سوال خود جواب شما را انتظاریم. ما یک گروه جوانان مدت زیاد است که اکثر حیات خود را در مسافرت می‌گذرانیم. در شهر مسکو و در روزهای کوتاه زمستان ما سحر پیش از داخل شدن وقت نماز بامداد از جهت نداشتن شرایط در جای کار نماز بامداد را پیش از وقت می‌خوانیم، بعد به کار می‌رویم. یک برادر به ما گفت که نمازهای شما پیش از وقت نماز درست نمی‌شود و ما حیران ماندیم و تقدیر نمازهای خواندی ما چی می‌شود و من بعد ما چی باید کنیم؟ مصلحت شما را انتظاریم. برادرای عزیز، دادرای اسلامی، پروردگار شما را همتان باز زایدتر کند و پیرویتان به قانون اسلام و به احکام اسلام مستحکمتر گرداند. آره جوان خوب، نمازی که پیش از وقت خوانده می شود او نماز فرضی حساب نمی شود، زیرا که پروردگار نماز برای بندگانش فرض گردانید در وقتش فرض گردانیده است. بنابر نمازی که پیش از وقت خوانده می شود او نماز حساب نیست. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ان الصلاة كانت علی المؤمنین کتابا موقوتا. خدا میگن نماز من برای بندگانم فرض گردانیدم در وقت معینه که جبرائیل امین با امر پروردگار خود پیغمبر بزرگوار ما را 2 روز وقتهای نماز تعلیم دادند. روز اول اولی وقت، روز دوم آخری وقت. بنابر همین نماز وقت دارد. اگر شما پیش از دمیدن صبح صادق نماز بامداد خوانده باشید و اون نماز شما نماز حساب نمی شود، آره تهجد حساب می شود، ثواب دارد، اما نماز فرضیه که خدا فرض کرده است او حساب نمی شود. بنابر خواهش من از شما این است که حد الامکان شما نماز بعد از دمیدن صبح صادق اولی وقتم باشد خوانید، بعد از آن به کار روید و الا اون نماز حساب نمی شود. نماز بامداد جمع کرده نمی شود. در نماز پیشین عصر شما می توانید جمع کنید، در نماز شام و خفتن شما می توانید جمع کنید اگر شرایط وزبین باشد، اما نماز بامداد در وقت خودش کنید. جوانای خوب، پروردگار شما را نگه دارد. از مثل بعد چند وقتی که این نماز اگر پیش از وقت خوانده باشید شمار کنید، خواه 1 سال است خواه 6 ماه است، قضایی او نماز خوانیتان. جوانای خوب، السلام علیکم بابای شان، من مخلص همیشگی شما هستم، دائم گوش به سخنهای پاک شما دارم. التماس به این سوال من جواب ده. شوهر من برای خانه اپی خودش قسم خورد که اگر تو هم در خانه اپا می روی تو با من 1 طلاق. من خانه او نمی روم، پشت دروازه او می روم، فریاد می کنم، با او گپ می کنم، باز گشته می آیم. اگر درست بوده نبودنش شما به من بگویید. التماس داملا جان، اشان نورالدین جان. خواهر عزیز، اولش که همون برادر همون شوهر شما شوهر جاهل بود و باید این قسم نمی خورد، در که اپا می شود برای او سیلی رحم این واجب است. وقتی که از برادرش، از خواهرش، از اپاش اگر او قهری باشد خداوند نمازاش قبول نمی کند، خداوند در عمر و در رزقش برکت نمی دهد. بنابر وقتی که اکنون این سوگند خورد، یعنی اگر تو خانه اپام روی به من 1 طلاق، بنابر شما خواهر عزیز گپ من گیرید، خانه همه قیسینگلتان روید، شما 1 طلاقی رجعی میشوید. یعنی بعد از آن بیایید همه شوهرتان کتی زندگیتان ادامه دادن گیرید. اینجا احتیاجی به نکاح نو، احتیاجی مثلا به تن و نفس بخشیدن نیست. اما شما روید خانه اپاتان اگر 1 طلاق گفته باشد
لیکن اگر 3 طلاق گفته باشد این صورت باز بیاید باز با ما روپرو شده این سوال که خواهر عزیز. السلام علیکم. در بعض جایها روزهای پنجشنبه به گاه جمعه تا مدت 1 سال در حق میت با سنجه ها ختم خواجگان میکنند. آیا درست است یا نه؟ نه، این درست نیست. در اسلام نه ختم خواجگان است و نه ختم خوجه ها است و نه ختم قاری ها. در اسلام آن چیزی که هست همین است که ثواب قرائت قرآن و امر معروف و ذکر و صدقات به روح میت میرسد. بنابراین سنچه جمع کردن و آدم ها رو بخش گرفتن یک کاری که در اسلام نیست. این بدعت است. بدعت است که نه خدا از او راضی است، نه پیغمبرش راضی است، نه حضرت امام اعظم از این کار راضی است. نه پیغمبر خدا کرد، نه صحابه هاش کرد، نه امام اعظم کرد دیگر. بنابراین شب پنجشنبه خوب یک طبق طعام بکنه، 4 موسبت بیاد خورد. اولش که هر پنجشنبگی کردن حاجت نیست. امروز اکثر خاندان کمبغل هستند، اما خاندانی که فقیر و نادار هستند. باز من تکرار میکنم، شما شب جمعه یک طبق اوقات کنه همراه بچه های خودتان خورید، همونا سیر کنند، سوره قل هو الله را خوانه به روح گذشته هاتان بخشه. چنین همین 50 کس خوردگی ثواب به همون میرسد. خوب اگر ثروتمند باشه، به دولت باشه، میلش یک گوسفندک توشه موسفیدای محله رو خیرات کنه، شب جمعه ضیافت کنه که برای خدا شده، یک قرآن خوانه، هم ثواب قرآن هم ثواب همون ضیافتی کردگی تا انشاءالله در طبقهای نور نزد ارواحهای گذشته شما. اما سنچه شمار کردن این بدعت است. دعای بعد از نماز و تسبیحات و خواندن آیت الکرسی بعد فرض افضل است یا بعد تمام کردن نماز؟ در جاهای ما عادت است که ما نماز رو تمام میکنیم، یعنی سنتاش هم میخوانیم، بعد از آن تسبیحات میگوییم. صاحب فقه المذاهب الاربعه در صفحه 284 میگوید که مکروه تنزیهی است جدا کردن بین فرض و سنت مگر مقداری کلمه استغفر الله العظیم، این ذکرهایی که از رسول اکرم وارد شده است، به این مقدار فاصله ضرر ندارد. اما میگوید آن احادیثی که درباره ذکرهای رسول اکرم وارد شده است، 33 بار سبحان الله گفتن، 33 بار الحمدلله گفتن، 33 بار الله اکبر گفتن، ثانی آیت الکرسی گفتن، خواندن، همینها را بعد از سنت گویند یا پیش از سنت؟ بنابراین میگه اینها را بعد از سنت گفتنش افضل است، زیرا که سنت از مکملات فرض است، بیگانه از نماز فرض نیست. بنابراین نماز تمام کنن و بعد از آن همین تسبیح ها رو آیت ها، حتی اون کس مستحب هم گفت کنه. من صاحب فقه المذاهب الاربعه است، در صفحه 284 است. اینه میخواهند طالب علمایی که این کتاب داشته باشن خودشان به او مراجعت کنند. بنابراین ما هم بعد از تمام کردن نماز بگیم. خوب کسانی که سنت در خانه هاشان رفته میخوانند، زمانندی که دنیای عرب هم تا در خانه هاشان میخوانند، رسول اکرم برای آن بعد از فرض این تسبیح ها رو میگفتن که سنت حجره در آمده میخوندن، اون کس در مسجد نمیخوندن. بنابر کسانی که در خانه ها سنت میخوانند بعد از فرض این تسبیح ها رو گویند، آیت الکرسی رو خوانند، بعد از آن که در خانه شان روانه سنت خوانند. اما من گمان دارم که امروز کسی که میخواند نماز در این مسجد میخواند و خانهش که برآمد دیگر نماز نمیخواند در او. بنابر سنتاش هم خواند، چین تسبیح ها رو به حضور گوید، بعد از آن دعا کند و بعد از آن خسته رود. نابالغ در بین صفهای بالغان نماز خوانند درست است یا نه؟ در نماز عیدین جمعه درست است، اما در نماز جماعت 5 وقته مکروه است. باید آداب صفگیری همین است که اول مردهای بالغ، بعد از آن کودکان، بعد از آن زنها صف گیرند. خوب اکن جمعه عیدین بعض بچه های یاش از اونها بر وقت میگن جای خود میگیرن، بنابر دیگر کسات اون جاشون نمیگن، اون نمیخواهنم دادن، از همین سبب با کنه داریم. من همتان در عربستان هم در سعودی هم رفته این دیده، مسجد رسول اکرم ما جمعه خواندیم، پیشین خواندیم، کودکان خرسان همراه پدراشان در قبط پدراشان میستن، این با کنه داریم. با زنهای بیگانه در عوض کارشان رحمت گفتن درست است یا نه؟ البته درست است، این یک آداب انسانی است. یک خانم در شما خدمت میکند، با عوض خدمتش خدا رحمت کند، باید باقی ندارد.
یا اینکه سلام دادن و جواب گردانیدن درست است یا نه؟ درست است. سلام کردن این آداب اسلامی است. باید با خواهر مسلمان رو بیاد السلام علیکم گوید، شما در جواب علیکم السلام گویید. چرا که در صحیح بخاری یک باب هست، باب تسلیم الرجال علی النساء و تسلیم النساء علی الرجال. این حدیث هایی که در باب سلام دادن مرد بازند و زن با مرد است، یک باب علاحده است در صحیح بخاری و میتونید به اون نگاه کنید. بنابر عزیزان من، آواز زن عورت نیست. این رو شما چشم کجای دنیا رو ببینید، دنیای اسلام رو ببینید. زن آواز بنابر یا السلام علیکم گفتنی و عورت نیست که شما به سبب بشنیدین و گناهگار شوید. علی قاری هم در شرح مشکات در همون ضمن حدیثی که الاذنان زناهما الاستماع، همین حدیث شرحش میگوید که والصحیح ان صوت المرأة لیست بعورت، آواز زن عورت نیست. بنابر شنیدن سلام و چی گناه دارد که وی جوابش نمیگردانی؟ خوردن اتراچکه و سسیسکه و کنسروا درست است یا نه؟ خوب دیدید مکشه خوردن که بچم آخه از من چی میپرسید؟ من خودم نمیخورم، لیکن اگر رفت از دولت‌های اسلامی، از ایران باشد، از جاها باشد، خوردنش حلال است. اما اگر رفت از دولت‌های مسیحی باشد، دولت‌هایی که مسیحیت تابع هستند مثل من اروپای روزه بارین و هم حلال است. اما از دولت‌هایی که مثل خطای اونا بیاد درست نیست خوردن و بودیستند، حرام است. و طعام الذین اوتوا الکتاب حل لکم. نباید شما نگاه کنید، خصوصا با همون مرغا یا چیزهایی که پیچند مهر دارد که ذبحت به طریقه الاسلامیه باشد، اونا حلال است، هیچ شبهه ندارد خوردن. خب خواهر داملای عزیز، یک خواهری مسلمان شما هست، این سوال به شما روان میکنم. من جمعه خان مسجد شما هستم، لیکن شوهرم نمیماند، میگوید که در همین جا نماز خواند. وای به کار میرود و من گریخته جمعه خانه میآیم. آیا کاری من درست است یا نه؟ لیکن امر معروف هایتون بسیار برای من معقول است. التماس جواب من را گویید. خواهر عزیز، وقتی که شما نماز میخوانید مبارک شود، پروردگار دیگر خواهرای اسلامی را مانند شما نماز خوان کند و با حیا کند. اگر شوهر شما آمدن شما را به مسجد اجازت ندهد، منم خواهشم همین است که شما در خانه اطاعت شوهرتان کنید، در همون خانه نماز پیشین تان خواندید، انشاءالله ثواب جمعه را میگیرید. اگر رفت یگان سوال شرعی برای شما ضرورت باشد در مسئله عائلویتان یا در مسئله خودتان، برای پرسیدن این سوال باشد، به اجازه شوهر بیاید، رخصت است. اما فقط برای مجرد خواندن نماز جمعه اگر شوهرتان راضی نباشد، خواهش من همین است که اطاعت از شوهرتان کنید. خواهر عزیز، یا اینکه شوهرتان راضی کنید خودشان شما را در ماشینشان گرفته بیارن. السلام علیکم داملای شیرین سخن. سطر زن در بین زنها چی مقدار است؟ سطر زن یعنی سطر زن برای زن چی مقدار است؟ مقداری که مرد برای مرد است. یعنی زن از زن بیگانه میتواند از ناف بالا از زانو پایانش ببیند. زنی مرد بیگانه برای زنی بیگانه. در کتاب کراهت هم در مختصر هم هست که و تنظر المرأة الى المرأة و الى الرجل ما سوا بین السرة و الرکبه. یعنی غیر از بین زانو ناف دیگر جاش زنی بیگانه دیده میتوند با که ندارد. زمان عفو خواهر یا که مثلا همسایه در پیش همسایه سرش لوج باشد یا دستاش از کیف لوج باشد یا زانش پایان لوج باشد با که ندارد. در کتاب کراهت از ابا مولای میگن کتابشان گفتم که بیابتون. طالب دخترانی که به بلاغت رسیدن سطر عورت را به جا نمی آورند، آیا تعلیم دادن اونها درست است یا نه؟ طالب دخترانی که به بلاغت رسیدن سطر عورت را به جا نمی آورند، آیا تعلیم دادن آنها درست است یا نه؟ اولش که خواهر عزیز، این دخترکایی که نزد شما برای قرآن خوانی می آیند، اونها را پیش از آموزاندن قرآن آداب اسلامی را تعلیم کنید. اونها را فهمانید، آداب اسلام، احکام سطر فهمانید. اونها را بگید که سطر فرض است. اگر رفت و قبول کنند بسیار خوب است، انشاءالله شما ثواب بگیرید. و الا قبول نکنند و گویند خدا خیر میکنیم اما میخوان که قرآن خوانند، شما یاد دادن گیرید، شاید از خواندن خودشان ثانی یک عبرت گیرند و از این بی حیایی باز استند. به هر حال شما تعلیم کنید.
همون کتابایی که درباره سطر است همون انشاءالله تعلیم دادن گیره خدا خواهد بیداری در اونها پیدا می شود. در صلات مسعودی آمده است که زن حضرت انس با برکت دعای پیغمبر در یک تولد کردن 83 فرزند تولد کرد. آیا این راست است؟ این دروغ است. خدا رحمت دو صاحب مسعودی را، البته من خودم که اینو ندیدم، اون تو نگفته باشد، شاید وای گفته باشد که همه فرزنداش 83 تا است. این ممکن است. چرا که رسول اکرم در حق انس دعا کردن وقتی که مادرش انس خردسال پیش پیغمبر آورد. حضرت انس مادرش میدهد بود، گفت یا رسول الله همین انس پسر من است، همین خانه شما در خدمت شما را کند، همین من به شما سپاریدم خدمت شما را کند، در حقش دعا کنید. رسول اکرم دعا کردن در حقش که اللهم اکثر، و فی روایت اللهم بارک فی عمره و ماله و ولده، خدایا عمر انس و فرزندای انس و مال و ثروت انس با برکت گردان. حضرت انس میگه از همین دعای رسول اکرم بود که من 121 بچه و نبیره داشتم میگن. اما این گفت صاحب مسعود خودش جوابش میگه خدا رحمتش کنه. این هیچ ممکن نیست که یزدان در یوم 83 تزاید این اصال میکنن دشمنای خدا فهمان. خواهش میکنم اینا رو نخونید، اگر خواندم باور نکنید خط زنی کورش کنی باید تا اینکه دیگران نخوانند. آیا کعب الاخبار از دوره حضرت داوود تا دوره حضرت محمد صلی الله علیه و سلم حیات داشت؟ اولش اینکه کعب الاخبار یک عالم یهودی بود. محققای امروز میگن 121 سال یا 125 سال عمر داشت از اول تا آخر. این 4000 سال عمر داشت، این قدر پیغمبر دید، 4 کتاب میگن. این همه دروغ است. این یک. دیگه که کعب الاخبار در عالم اسلام در نزد محققا اون قدر آدمی به قدر نیست، وای صحابه نیست، وای رسول اکرم صحبت دیدگی نیست، و یک شخصی که در زمان حضرت عمر آمد اسلام آورد. خوب اکو اسلامی و اسلام حقیقی بود یا اسلامی رویپوش بود و برای از درون اسلام تو ضربه زدن بود، این خدا خودش میدونه حقیقت شد. و هر حال انسان است کعب الاخبار که در کشتن حضرت امیرالمومنین عمر این دست دارد، شریک است. بنابر امروز محققای عالم اسلام میگن اگر تحقیق امروزی تفتیشاتی میشد کعب الاخبار شریک قتل حضرت عمر است. خب من این استم کارم نیست از این محققا رو چیز. اما من به شما سوال دادم، کعب الاخبار یک یهودی است، از وی مقربتر، از وی عزیزتر حضرت عبدالله ابن سلام صحابه رسول اکرم است. کسی از علماهای ما، از شیخای ما درباره وی چیز نمیداند. اما کعب الاخبار کی وی خدمت به اسلام کردگی نیست. یهودی ها کتاب دروغ از نام وی پند کردن نوشته. این کتابی که درباره کعب الاخبار است، من از این منبر رسول اکرم با اطمینان کامل میگم که نوشته یهودی هاست که وی پند کردن، با همین دروغ های بافته او سری ما مسلمان ها را گیج کردن. و هیچی فضیلت ندارد، و چی فضیلت دارد؟ فضیلت در حضرت عبدالله ابن سلام است که یهودی است که رسول اکرم آمد ایمان آورد. هیچ کس وی نمیداند. اما کعب الاخبار که در اسلام چی زیان ها آورد دیگه همه وی میداند. حتی بعضی موسفیدای ما برای زیارت قبر او بخارا میرن، حالا که در بخارا نیست. این هم دروغ است. کعب الاخبار در شام مردگی است، در حمص قبر. این گپی که در صلات مسعودی است یا در بعضی کتاب‌های فارسی است در شأن کعب الاخبار 100% دروغ است. حضرت ایشان از شما خواهش دارم درباره شخصانی که به فرضهای الهی عمل نمیکنند، میگویند که مسلمانی در دل است، دل منصاف باشد شد کمتر صحبت میکردید. خوب جوان عزیز، در این باب من بارها صحبت کرده هستم. یعنی ما تاکید میکنم که مسلمانی در دل نیست، ایمان در دل است، مسلمانی در ظاهر است. ایمان محلش دل است، اما مسلمانی را نشانش در ظاهر است. مسلمان کسی را میگن که فرمانبردار امر خدا هست، نمازاش میخواند، روزه ماه مبارک رمضانش میگیرد،
زکات مال چه میتید، عرق نمی نوشد، زنا نمی کند، دزدی نمی کند، آدم این مسلمان میگوید. اگر مسلمانی در دل باشد، یهودی ها مسلمانند زیرا که اونها ایمانی به خدا دارند، زیرا که اونها در دلشان میدانند که محمد پیغمبر خدا هست، اما با زبان اقرار نمیکنند او را. و این ما مسلمان نمیگوییم. حضرت حسن بصری رحمت الله علیه میگویند که ایمان چیست؟ ایمان ليس الإسلام بالتمني ولا بالتحلي إنما الإسلام ما وقر في الصدور وصدقته الأعمال. اسلام فقط یک به زبان گفتن و با آرزو کردن نمی شود. اسلام همون است که از صدق دل با آن چیزهایی که خدا امر کرده است ایمان آوردنش باور داری و آن چیزی که خدا در شریعتش امر کرده است کردنش در ظاهر او را میکنی. این مسلمان میگویند. و الا فقط دل کفایه نمیکند. بنابراین من با باوری قطعی از این منبر صاحب رسالت میگم کسانی میگن که دل ما صاف است و نماز نمیخونند و دروغ میگویند، زیرا که رسول اکرم میگوید انسان در بدن خود یک پارچه گوشت دارد که وی قلب میگویند اذا صلحت صلح الجسد كله و اذا فسدت فسد الجسد كله. اگر همون پاره عضو دل پاک باشد، در وی خوف خدا باشد، همه اعضای بدن او خدا ترس می شود. همان دل فاسد باشد و خدا ناترس باشد، همه اعضاش خدا ناترس. بنابر این سخن پیغمبر خدا صاحب شریعت دلالت میکنه اینا دروغگو هستند، اینا منافق هستند. آدم این گپ میزنن. خب السلام علیکم ایشان نورالدین جان. من یک قاری بچه هستم و 20 پاره قرآن را ختم کردم و من با دختر همسایه خود دل بستم که او از ونج است، من باشم از غرب. خانواده من میگویند که در ملت ما با ونجی ها دل بستن ممکن نیست و من نمیدانم چیکار کنم. التماس به من جواب درست را گویید. خوب جوان خوب، خدا حفظ کامل که دو قرآن مکمل از خود کنید. اولش که در اسلام عشق ورزی نیست. اسلام عشق ورزی را قبول ندارد، زیرا که عشق ورزی آخرش فساد است، آخرش فاحشگی است، آخرش زناگاری است. اسلام عشق را قبول میکند که او عشق برای همسر خود باشد. شما همسر خودتان دوست دارید، به او اظهار محبت کنید، این درست است. اما زن بیگانه به عشق ورزی کردن درست نیست، حرام است. خوب در مسئله شما که دختر همسایتان دوست داشتی، اگر دختر مانند خود شما صالحه باشد، با حیا باشد، با عفت باشد، باید پدر و مادر شما کار کنند، همون خواهش شما را اجرا کنند. خوب میشد که پدر و مادر شما اگر همون دختر آدابش و اخلاقش اسلامی می بود، برای خرسندی شما، برای رازگی شما همین کار میکردند، شما را به مقصود تا میرساندن، خوب میشد. زیرا که در اسلام نسب اعتبار ندارد، در عجم نسب اعتبار ندارد. مادامی که او دخترک اگر مسلمان باشد، نمازخوان باشد، با حیا باشد، و شما در کفر است، مناسب است. و فی العجم اسلاما، فقها میگن در عجم کفر از جهت اسلام اعتبار دارد، نه از جهت نسب. بنابر این غرمی و این منجی، این حصاری و این کولابی یا این رامیتی و این فیضاباتی در اسلام نیست. ما همه مسلمان هستیم، ما همه برادر یکدیگر هستیم، ما همه بندگان خدا هستیم، ما یک هستیم. بنابر عزیزان من این روحی ملتچگی را از خودتان دور که این مصیبت است. حضرت بلال عجم سیاپوست بود. حضرت بلال یک آدمی بود سیاپوستی، لبهای غفصی که داشت که از سیاهیش شاید امروز کسی بیند به او سلام نمیکرد، لیکن رسول خدا همچنان او را دوست می داشت. حضرت عبدالرحمن ابن عوف که قریشی بودند، سید بودند، فرمودند خواهرت به بلال ته. خواهرش حضرت عبدالرحمن ابن عوف بلال دادند. همسر بلال خواهر حضرت عبدالرحمن ابن عوف است، یکی از 10 یار بهشتی. در اسلام نسب نیست، ملت نیست. عزیزان من، بنابر من خواهش میکنم اگر دختر با حیا باشد، اگر دختر با عفت باشد، مناسب شما باشد، پدر و مادرتان باید با شما راضی شوند. و الا اگر دختری به حیا باشد، شما طالب علم و قاری باشه و به حیا باشد، خواهش من این است که از بحر او گذرید، شما پدر و مادرتان اطاعت کنید. رسول اکرم گفتن فاظفر بذات الدین، از همسر شما دیندارش انتخاب کنید، خوش اخلاقش با حیا و با عفت اختیار کنید. جوان خوب، این صحبت منو به پدرتان رسانید.
داماد و عروسی که نکاح کرده باشند در روز توی در یک ماشین آمدنشان درست است یا نه؟ بعد از نکاح درست است در یک ماشین شیشتنشان پهلوی یکدیگر؟ السلام علیکم ایشان نورالدین. من در وقتش گناه بسیار کردم تا حاضر هم، لیکن نمازم را میخوانم، روزه میگیرم. اکنون سنم به 45 رسیده است. از کارهای کردگیم 100 بار پشیمان هستم. کاری کردگی من بسیارتر زناگاری بود. چی کار کنم که گناه مرا خدا ببخشد؟ یک خیل وقت گریه میکنم که خدای تعالی گناه مرا میبخشیده باشد یا نه، یا دوزخ جای من باشد. و خودم نفرت میخوانم و مرگ میخواهم از اون عمر گذشته خود. پشیمان هستم و من فهمانید که چیکار کنم. دامنای عزیز، مرا خدای تعالی میبخشد یا نه؟ دادری عزیز، پروردگار توفیق شما را زایدتر کند و مانند شما بارین گرفتار شهوت، گرفتار نفس، گرفتار دنیای غرب شدگی ها را از خواب غفلت بیدارشان کند و بازگشتی به خدا کند. آره، پروردگار غفور و رحیم است. وقتی که شما این قسم پشیمان داشته باشید، این قسم از گناههای خود نفرت داشته باشید، آب دیده داشته باشید، انشاءالله خدا گناه شما را میگذرد. زیرا که قرآن میگوید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله ان الله یغفر الذنوب جمیعا. پروردگار به بندگانش خطاب میکند که ای کسانی که از روی نادانی بر جان خود جبر کردید، معصیت و آلوده شدید، گناه را غوطیدید، امروز پیش از مرگ پشیمان شدید، بازگشت به سوی من کردید، بیایید من شما را قبول میکنم، توبه خالصانه کنید، من همه گناه شما را میگذرم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظیم. این آیه مبارکه آیه اول سوره اسراء است. در این آیه پروردگار در نیمه از شب، در یک حصه از شب، در یک جزء از شب بردن پیغمبر بزرگوار خود را از مسجد الحرام، از شهر مکه به سوی مسجد الاقصی و سرزمین شام و ما و شما عزیزان بیان می سازد. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم 2 سفر انجام دادند. یکی سفر زمینی بود، از مکه مکرمه
تا سرزمین شام، از مسجد الحرام تا مسجد الاقصی. این سفر سفری زمینی بود و یکی سفری آسمانی است که از مسجد الاقصی به آسمان، به عالم بالا، به سدرة المنتهی، به آن جایی که خواسته بود خدا. مفسرین کرام میگن کلمه سبحانه در جایی که تعجب آور باشد، در کاری که آدم به تعجب اندازد، یا در دیدن منظره که شخص مفتون خود سازد، کلمه سبحانه استفاده می شود که پیغمبر بزرگوارم می فرمایند بكل اعجوبة سبحان الله. وقتی که شما هر یک کاری تعجب آور ببینید، زود کلمه سبحان الله را به زبان جاری کنید. مثلا شما میبینید یک جوان، یک طفل که 4 ساله با یک صوت زیبا، با یک فصاحت قرآن میخواند، زود سبحان الله گویید. این مفتون این منظره شده، همان خدایی که این طفل که 3 ساله را با این فصاحت و بلاغت قرآن خوان گردانید، او را به پاکی یاد کنید. معنای سبحانه یعنی به پاکی یاد میکنم تو را ای خدای بزرگوار. معناش همین است، اسبحک سبحان الله یا ربی. برای چی پروردگار این آیه مبارکه را به سبحانه آغاز کرد؟ سبحان الذی اسری، زیرا که واقعی اسرا، واقعی معراج این یک خارق عادت بود، این یک کار بود که از قوه بشری بیرون بود و شنیدن آن هر شخصی با ایمان به تعجب می انداخت. از این سبب پروردگار این کلمه را در آغاز سوره اسراء که درباره معراج بحث میکند آورد. پاک استی تو ای خدای بزرگوار و توانا که در یک حصی از شب، در یک جزئی خردی از شب، اسرا کسانی که شناخته به لغت عرب باشند در شب حرکت کردن را میگویند. مفسرین کرام میگن بعد از کلمه اسرا آوردن کلمه لیلا چه معنا دارد؟ وقتی که خود اسرا شب رفتن باشد، لیلا چه معنا دارد؟ مفسرین کرام میگن لیلا تنوینش برای تقلیل است. این اینجور پروردگار اشاره به این کرد که من حبیب خود محمد در یک قصه خیلی کمی از شب، نه اینکه 1 ساعت یا 2 ساعت، بلکه از این هم شاید کمتر، از مکه به شام بردم و از شام به آسمان برآوردم و از آسمان به عرش بردم و با او ملاقات کردم. معناش همین است، الذي باركنا حوله لنريه من آیاتنا. همان سرزمین مقدس، همان سرزمین شامی که خدا میگد ما او را صاحب برکت قرار دادیم، زمینش هم سر برکت است، مسجدش هم جای نزول وحی خدا بود، جای بعثت پیغمبران بنی اسرائیل بود که مبارک با نزول وحی بود، مبارک با نزول کتابهای آسمانی بود، مبارک با بعثت پیغمبران بنی اسرائیلی بود. و همان سرزمین حبیب خدا بود. انه هو السمیع البصیر. پروردگار ذات است که شنوا است به سخنان و به مناجات بندگان، خواه مومن باشد خواه کافر، خواه موحد باشد خواه ملحد، سخنان همه اونها را شنیده ایستاده است و هرچی با زبان میگویند میشنود و هر دعایی میکنند اجابت میکنند. البصیر بینا هست
به حال بندگان خود. یک جایه با شما عزیزان به شهر مکه می رویم. پیغمبر بزرگوار می بینیم در یک حصی از شب بعد از خواندن نماز عبادتی که داشتند در نزد خانه کعبه ردای مبارک بر دوش خوابند. این چند لحظه است عزیزان من، شاید یک ساعت کوتاه است، یک ساعت کم است ما یک جایی همراه پیغمبر خدا هستیم. ما این منظری زیبا را با چشم دل تماشا داریم. رسول خدا خوابند. روایت بخاری است شب اول 3 نفر از ملائکه های مقرب الهی می آیند، جبرائیل و میکائیل و اسرافیل. پیغمبر خدا را به یکدیگر شناسا میکنند، می روند. شب دوم می آیند، رسول اکرم که در خواب بود حضرت می بردارند نزد آب چاه زمزم می برند. این روایت بخاری است که کوتاه مختصر ذکر میکنم. سینه مبارک شق میکنند، پاره میکنند. شق صدر برای رسول اکرم چگونه که در خرسالشان صادر شد در شب معراج هم صادر شده است. این روایت صحیح حضرت امام بخاری است. سینه مبارک شق میکنند، قلب حضرت میبرارند، با آب زمزم میشویند، او را پر از علم و حکمت میکنند، باز به جای خود میگذارند و سینه مبارک باز مثل پیشتره جا به جا میکنند، یعنی جمع میکنند، باز در جای خود آورده میگذارند. در این حالت رسول خدا شرفه را حس میکند، شرفه پاک. چشم حضرت در خواب بود اما دلش در بیداری است. زیرا که تمام پیغمبران الهی اگر چشمانشان در شب خواب باشند دلهای اونها بیدار است، زیرا که اونها همیشه منتظر برای قبول کردن وحی الهی هستند. لحظه اونها خواب نمی روند، لحظه اونها در غفلت نمی شوند. حضرت می فرماید این عینی تنامان ولا ینام قلبی، چشمان من پوشیده می شود خواب می برد اما دل من همیشه بیدار است. مولانا معینی می گوید دو چشم در خواب و دل در استقامت، زبانش امتی گو تا قیامت. در بعض روایات آمده است که جبرئیل امین با دست مبارک پای رسول اکرم می مالید. حضرت چشم کشادند، دیدن رفیق وحی خود جبرئیل پایان پای محمد ایستاده است همراه میکائیل. این در بعض روایت است. السلام علیک یا رسول الله، جبرئیل امین سلام کرد. رسول خدا جواب سلام جبرئیل گرداندند و با یک آداب و با یک تعظیم خاص جبرئیل امین این دعوت رسمی پروردگار خدا به حبیبش به خلیلش محمد رسانید. گفت یا محمد ربک یقرئک السلام، خدا به تو سلام میفرستد، بعد از سلام تو را دعوت دارد به عالم بالا به نزد خود. در اینجا پروردگار صاحب دعوت است، رسول خدا مدعو است، دعوت شده. جبرئیل امین آورنده پیغام
آورنده دعوت خدا به سوی حبیب خداست. رسول اکرم خیستند، براق آماده بود. پیغمبر خدا میگویند براق مرکبی بود سواری که رنگ او سفید بود، جسته او کلانتر از خر، از حمار، از مرکب الاغ و خوبتر از اسب بود. آنچنان تیز رفتار بود که پای او در آخرین جایی که نگاه کنیم چشم میرسد به آنجا میرسید، یعنی از صدا هم تیز پرواز بود. رسول اکرم دیگر من بالای براق سوار شدم، جبرئیل امین در دست لجام براق به سوی شام پرواز نمودیم. حضرت مولایم در نظمش می آید در معدن حال میگوید تشریف زمینش همه را والا نموده، تشریف زمینش همه را والا نموده، تشریف سما جمله به غوغای محمد، تشریف سما جمله به غوغای محمد. جبریل جلودار براق الشب معراج، جبریل جلودار براق الشب معراج، حورا صفی در صف به تماشای محمد، حورا صفی در صف به تماشای محمد. والمعراج حق وقد أسري به صلى الله عليه وسلم في اليقظة من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، ومن المسجد الأقصى إلى السماء، ومن السماء إلى حيث ما شاء الله إلى سدرة المنتهى، فأوحى إلى عبده ما أوحى، ما كذب الفؤاد ما رأى. این عبارت خود حضرت امام اعظم رحمت الله علیه است. حضرت امام میگن معراج این حق است. پروردگار حبیب خودش با جسد با بیداری در یک حصه شب از حرم مکی به حرم قدس برد و از آنجا به آسمان بالا برد و از آسمان بالا به سدرة المنتهی برد و از آن بالا به آنجا که خواسته بود خدا بود. این سخن حضرت امام اعظم رحمت الله علیه است. رسول اکرم آمدن مسجد الاقصی، براق خدا در سنگ بزرگی که نزد دروازه مسجد الاقصی بود لنگر کردند، یعنی آنجا بستند حلقه‌ای که در آنجا بود و دروازه مسجد کشاده بود. رسول اکرم مسجد در آمدند، با امر پروردگار خود تمام پیغمبران الهی در مسجد به پیشواز حبیب خدا جمع آمده بودند. البته مراد از ارواح پیغمبران نه با جسد. و محمد اطرافش پیچانده گرفتند مانند که ستارگان در اطراف ماه جمع می شوند. شب ظلمانی بود، شب تاریک بود. آن وقت مسجد الاقصی مانند امروز باره این چراغ‌های الکتریکی نداشت. برای نماز صف کشیدند. پیغمبر خدا هم در صف ایستاد، انتظار آن بود که امام میشود در این انبوه بزرگ پیغمبران الهی. حضرت ابراهیم خلیل دست دراز کرد، دست محمد را گرفت و گفت ای حبیب خدا محمد پیش آ و این 2 رکعت نماز امام شده بخواه. رسول اکرم 2 رکعت نماز همراه پیغمبران الهی خواندند.
امام شدن جناب پیغمبر در مسجد الاقصی در حضور تمام پیغمبران الهی اشاره به این بود که این مسجد الاقصی که تا امروز مکان وحی پیغمبران بنی اسرائیل بود و مکان دعوت اونها بود و شرکت خصوصی اونها بود، اکنون تمام شد. از این شب این جانب این شرکت محمدی است و در این مسجد امت محمد نماز میخواند. پروردگار این مسجد از دست دشمنان خلاص گردان و به دست موحدان بندگانی خالص سپار. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم بعد از انجام نماز جبرئیل امین در دست دو ظرف به یک شیر بود به دیگر آب پیغمبر خدا را پیشواز گرفتند. رسول اکرم شیر اختیار کردن و نوشیدند. جبرئیل گفتند اصبت الفطرة یا محمد، تو فطرت یافتی، فطرت خالص اسلامی و ایمانی را اختیار کردی برای امتت ای محمد. ثانی رسول اکرم با عالم بالا برآمدنشان آغاز شد. خوب در اینجا مفسرین کرام عزیزان من چند اشاره دارم میخواهم پیش از آن که به عالم بالا پرواز کند پیغمبر خدا به شما بیان کنم. اشاره اول این است که برای چه پروردگار من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی گفت در این آیه مبارکه، حالان که او وقت خانه کعبه مسجد نبود، باید او بیت الحرام نبود. خدا باید میگو که سبحان الذي اسرى بعبده من البيت الحرام الى البيت المقدس. هر دوشان مسجد نبود، هر دوشان جای عبادت نبود، بلکه بیت الحرام مکان بتهای مشرکان بود که 306 خدا در وی داشتند. بیت المقدس هم جای فساد و خونریزی رومی ها و یهودی ها بود که هر روز خونریزی ها بود در اونجا. خدا مسجد گفت. در اینجا عزیزان میگم بشارت است برای امت اسلام. قرآن این بشارت این خوشخبر برای پیروان خود رسانید. گویا اینکه پروردگار اعلان کرد که ای امت اسلام زود است که شما این دو سرزمین، این دو شهر، این دو خانه را به دست خود به تصرف خود می‌دارید و آن را برای عالمیان مسجد قرار می‌دهید. الله ببین مسجد الحرام نبود، بیت الحرام بود. در اطراف 360 بت بود. مشرکای مکه اونها را تعظیم میکردند، بعضی اونها قربانی میکردند. سال 8 از هجرت بود، یعنی 9 سال بعد از واقعه معراج. عزیزان من معراج پیش از هجرت رسول اکرم 1 سال پیش رخ داد. 9 سال بعد از این حادثه، بعد از حادثه معراج، رسول اکرم صلی الله علیه و سلم با لشکر خود با صحابگان بزرگوار خود جانب مکه روان شدند. یعنی چگونه بیت الحرام مسجد الحرام شد من به شما بیان دارم. این شهر مکه را به جنگ و به خونریزی فتح کردند. پیغمبر بزرگوار با آن قوه‌های مسلحی که داشت، نه با غرور و با تکبری، نه با اینترویو دادن به تلویزیون و با ژورنالیستا با یک غرور منمنی چگونه که بوش در وقت گرفتن عراق داد، بلکه با یک تواضع و خاکساری که سر مبارک از تواضع بالای زین نرسید، با خواندن سوره انا فتحنا با زبان به ذکر پروردگار با آب دیده به داخل حرم شدند. سواری اشتر خود نزد خانه کعبه آمدند و فرمان دادند این 360 خدایی که مشرکای مکه پرستش میکردند برآورده شکستن و پرتافتند و این خانه را که ابراهیم و اسماعیل فقط و فقط برای یک تا پرستی و خدا پرستی ساخته بود از نو
جای عبادت عالمیان اعلام کردند. 9 سال بعد از واقعه معراج رسول اکرم بلال گفتم بلال برا بالای خانه کعبه با صدای جرنگاستی خود نام الله اکبر به شهر مکه پند کن. بلال بالای خانه کعبه برآمد. صدای جرنگاستی بلال الله اکبر در شهر مکه پند شد. مشرکهای متکبر و مغرور که به بلال نفرت داشتن حتی با اون نان خوردن تبشان نمی کشید، از شنیدن آواز جرنگاستی بلال حیران شدند. گفتن محمد آدمی نیافتی بالای خانه کعبه خانه خدا برآرد که این زاغ سیاه رو برآورد؟ پروردگار که صاحب بلال بود، خدای بلال بود، خدایی که در نزد او نسب قدر ندارد، ثروت قدر ندارد، منصب قدر ندارد. زو جبرئیل امین فرمان داد که به حبیب من، به بندگان من این آیه مبارکه را بار تلاوت کن. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. الله پروردگار گفت به حبیب من این آیه را ببر و بخواند، به مردم به بشریت اعلام کند که بلال زاغ سیاه نیست، بلال دوست خداست. ای مردمان شما بدانید همه شما را من از یک مرد و از یک زن آفریدم. اصل همه شما آدم و حواست، چه سیاه پوست و چه سفید پوست، چه عرب و چه عجم، چه ترک و چه تاجیک. و من شما را به قبیله ها، به گروه ها، به ملت ها، به محل ها تقسیم کردم به خاطر آنکه لیتعارفوا یکدیگر شناسید، به یکدیگر داد و گرفت کنید، به یکدیگر رفت آمد و تجارت کنید، سبب آبادی دنیا شود. و شما بدانید که نسب در پیشگاه من قدر ندارد، ثروت و بایگری در پیشگاه من قدر ندارد، منصب در پیشگاه من قدر ندارد. ان اکرمکم عند الله اتقاکم. همان شما در پیشگاه من قدر دارد که با تقوا باشد، با ایمان باشد، پرهیزگار باشد، اگرچه غلام سیاه باشد، اگرچه فقیر و نادار باشد. اعلان کن. نسب پرستان به نسبشان مغرور نشوند، ثروتمندان به ثروتشان مغرور نشوند، منصبدارها به منصبشان فریفته نشوند که در پیشگاه خدا قدر اینها ندارند. ان اکرمکم عند الله اتقاکم. کسی با تقواست، کسی با ایمان است، کسی پرهیزگار و پاکیزه است، کسی که آب دیده دارد، کسی که زبان پاکیزه دارد، کسی که لقمه حلال دارد، او به خدا نزدیک است. الله از آن روز بیت الحرام مسجد الحرام گشت. از آن روز اینجا نیست انشاءالله تا روز قیامت مسجد است و امت اسلام از همه گوشه و کنار عالم در او نماز میخوانند و نماز خواهند خواند تا قیامت. بیت المقدس چی؟ کی او مسجد شد؟
عزیزان من سال 15 از هجرت بود. لشکر اسلام در خلافت امیرالمؤمنین عمر با رهبری حضرت ابو عبیده عامر بن الجراح و دیگر سرفرماندهان لشکر اسلام عمرو بن عاص، یزید بن ابی سفیان زمین شام فتح کردند و از دست رومی ها آزاد کردند و هرقل با لشکرش عقیب پرداختند و این بیت المقدس در تصرف لشکریان اسلام درآمد. سال 15 از هجرت. با تکرار میکنم عزیزان من، یعنی 16 سال بعد از معراج رسول خدا. وقتی که سرداران لشکر اسلام به مسجد الاقصی نزدیک شدند به بیت المقدس و از بیتری آنجا، یعنی از پاپ آنجا ملای آن مسیحی که از جانب هرقل بود و خانی بیت المقدس پرتاخته جامعه را طلب کردند که کلیدی مسجد به دست اونها سپارد. اما آن بیتریک، یعنی آن مسیحی دیندار عالم مسیحی، وقتی که این سرداران لشکر اسلام دید گفت من کلید این خانه را به شما نمیدهم، من کلید این خانه را به همون شخص میدهم که من صفتهای او را در تورات و انجیل خواندم، در کدام شما اون صفت من نمیبینم. هرچند سیاست هم کردن او راضی نشد به سپاردن کلیدهای بیت المقدس. حضرت ابو عبیده مکتوب تعجیلی به مدینه منوره فرستادند. از حضرت عمر رضی الله تعالی عنه مشورت پرسیدند که واقعا این از چی کار کنیم. حضرت عمر خودشان برای رفتن به سوی سرزمین شام آماده شدند و گفتند که تا رفتن من شما کاردار نشوید، من خود با آنجا می روم. سفر رسمی حضرت عمر امیر مومنها، امیری که عالم سیاست او به لرزه آورده بود، امیری که امپراتور کسرا را پاره پاره کرده بود، امیری که قامت هرقل و امپراتور روم شکسته بود، پنج شد. حضرت امیرالمؤمنین عمر از مدینه به بیت المقدس می رود، به شام. گزیته ها اعلان کردند، رادیو ها اعلان کردند. اما این سفر چگونه بود؟ مانند سفر پرزیدنت های امروزه که پیش از رفتن خود 3 سمالیات کارگران مخصوص اداره هاش می روند شهر احاطه میکنند. KGB یا FSB را روان کرد، یا سرور کارگراش رفتن و سرزمین شام احاطه کرده گرفتند، یا راه را همه را کنترل گرفتند. سمالیات مخصوصی عمر پرواز میکند؟ نه عزیزان من، عمر همراه خود در این سفر یک خچیر گرفتند، یک خر خچیر، و یکی از غلامهای خود که حافظ قرآن بودند، کلام قرآن خدا را از یاد میدانستند، همراه گرفتند و توشه راشان در پاچه خرجینشان بود. عمر نه از کسی میترسید، نه از کسی خوف داشت، زیرا که عمر به کسی جبر نکرده بود، به کسی ظلم نکرده بود که از کسی وهم کند، از کسی ترسد. باور کنید عزیزان من، از مدینه منوره تا بیت المقدس 850 کیلومتر است. آن وقت با پای اشتر 1 ماه می رفت، 1 ماه می آمد. 1 ماه را حضرت عمر سواری مرکب از مدینه منوره بیرون شدند بعد از وداع با صحابگان پیغمبر.
خودشان و غلامشان. ماشینه های مخصوصی تیرناگذر نداشت، همراهشان گروهی مخصوصی ژورنالیست ها و تلویزیون نبود. روان شدند. در راه گاه حضرت عمر سواری مرکب بودند، می رفتند. بعضی وقت می فرامدند، غلام خود سوار می کردند و خود پیاده می رفتند، غلام سوار می شد. گاه می رفتند هر دو پیاده، مرکب خالی هی می کردند تا اینکه که می راحت کند، که می دم گیرد. عدالت ببین، رحم دلی رو ببین. عمر دست پروردی این انستیتوتی کجا بود؟ دست پروردی کدام مکتب دیپلماتی بود؟ عمر دست پروری مدرسه محمدی بود، مسجد بود که چوبش از چوب خرما بود، بالاش باشد برگ خرما بود. نه انیورسیتی نیویورک، نه انیورسیتی لوموناسوف، نه اکادمیای دیپلماتی، هیچ کدامش تمام نکرده بود. حتی به همون مرکبی که سوار میشد به هوای دلش میسوخت، گاه سوار میشدند، گاه او رو خالی حیات میکردند. زیرا که وای از زبان پیغمبرش این حدیث قدسی رو شنیده بود که پروردگار میگوید اذا اردتم رحمتی فارحموا بخلقی، اگر شما میخواهی که رحمتی من به سزاوار کنید، بندگان من ده، مخلوقات من ده رحم کنید. الله، یک ماه راه رفته، گاه سوارو گاه پیاده. به سرحد شام نزدیک شدند. سرداران لشکر حضرت ابو عبیده و عمرو بن عاص، شرحبیل بن حسنه و یزید بن ابی سفیان پیشواز برآمدند. سواری اسبها دیدند که حضرت عمر سوار و غلام پیاده آمده ایستادند، پیشواز گرفتند. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به نوبت فرمودند که عمر تو انسانی هستی که شیطان از سایه تو میترسد. از سایه عمر شیطان میگریزد، تو انسانی. سرداران لشکر پیشواز گرفتند. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه پیاده بودند، کفشی چوبین در پاشان بود، خاک تودل براه خاک بود. حضرت ابو عبیده گفتند امیر المؤمنین عمر، جان من فدای تو، این راه خاک است، بالای اسب من سوار شو، پیاده نرو. حضرت عمر گفتند نه، من پیاده بالای خاک قدم میزنم. الا اخوض فی التراب لاننا اذلاء فاعزنا الله بالاسلام. ما خار بودیم، بیقدر بودیم، ما را خدا به این عزت رسانید، به اسلام رسانید. من از خاک هستم، من نمیخوام از خاک نفرت کنم. مورخا میگویند سبحان الله، مورخا میگویند وقتی که داخل مسجد الاقصی میشدن، داخل شهری بیت المقدس میشدن، نوبت سواری غلام آمد. فرصتی سواری غلام آمد. حضرت عمر از قچیر فرامدن، غلام سوار کردند. خوشان نقطه از قچیر در دستشان غلام سواره داخل مسجد شدند. وقتی که بیتریک یعنی این پاپ مسجد دید که آمدی سادن سواره لشکریان اسلام و کسی در مرکب سوار و کسی لجام مرکب در دست، دیدم برابر به پیشوازش دوید و کلیدهای مسجد به دست حضرت عمر داد. گفت تو هستی همان کسی که من صفت تو رو در تورات و انجیل خواندم، تو هستی. یعنی من خوانده بودم که این کلید و شخصی به دست بگیرد که کرته او 17 یماق دارد و در وقتی در آمدن این شهر غلام و سواره خودش پیاده می‌دارد. من اینو در تورات خوانده هستم، این تو هستی. گفت برابر کلید دست، کلید مسجد دست حضرت عمر داد. عمر
کرتی مبارکشون 17 یماق داشت که گاه صحن مسجد رسول اکرم پر از طلا میشد، از لباس میشد، اما لباس عمر 17 یماق داشت. الله رسولی صلی الله علیک یا رسول الله، خدایا درود خود بر این پیغمبر بزرگوارت فرست به خاطر تربیت کردن این تو شخصیت ها مانند عمر، مانند ابوبکر و عثمان و علی که به عالم دادن. حضرت عمر مسجد کشادن در آمدن. این همان مسجد بود که رسول اکرم در آن نماز خواندند 16 سال پیش و از آنجا به عالم بالا پرواز کردند. در بعض کتاب‌های سیر یا کتاب‌های معراجنامه آمده است که گویا رسول اکرم بالای سنگ برآمدند. وقتی که با عالم بالا می برآمدند سنگ از کفای رسول اکرم بالا شدن می گرفت. حضرت به او گفتند کیف سنگ در جاش ایستاد و این سنگ معلقی افسانویه که تا این وقت در ذهن هر یک مسلمان از این کتاب‌های افسانوی می خواندند پیدا شده است. او سنگ دروغ است عزیزان من. رسول خدا بالای هیچ سنگی هم نبرآمدند. رسول اکرم از مسجد برسواری براق و معراج بالا برآمدند. معنای معراج نربان است. صیغه معراج بر وزن مفعال، این اسم آلت است. آلت بالا برآمدن میگن که ما تاجیکا او رو نربان میگوییم. اما اون نربان چگونه است و کیفیت چیست او ما برای بحث نمیکنیم، زیرا که از جمله علم غیب است. رسول خدا بالا برآمدند. آسمان اول جبرئیل امین آسمان اول دست زد، تختخ کرد. دروازه‌بان آسمان اول پرسید که تو کی هستی؟ جبرئیل گفت من هستم. جبرئیل امین همراه تو کیست؟ همراه من محمد است. دروازه را کشادند. وقد بعث محمد؟ قال نعم. روایت بخاری است. حضرت آسمان اول به قدم زدند، دیدند حضرت آدم علیه السلام نشسته. جبرئیل امین گفتند حبیب خدا بابا آدم اخرا سلام کن. رسول خدا نزدیک آدم رفتند، سلام کردند. حضرت آدم پیشواز گرفتند، حبیب خدا را خیر مقدم گفتند و از آنجا با آسمان دوم برآمدند. در آسمان دوم حضرت عیسی و حضرت یحیی که این دو پسر خاله هستند رسول اکرم پیشواز گرفتند و از آنجا با آسمان سوم برآمدند. در آسمان سوم حضرت یوسف علیه السلام پیغمبر بزرگوار پیشواز گرفت. عزیزان من این سپارش از جانب پروردگار بود. پیش از آن که رسول اکرم از مسجد الاقصی به عالم بالا پرواز کند پروردگار قرار سال فرمان برآورد که پیغمبران مرسل من شما 7 نفر زود به هر آسمان برآیید و حبیبی من پیشواز گیرید. در آسمان سوم یوسف بود. حضرت یوسف زیبا، یوسفی که از تماشای او، از یک دیدن او زنهای زیبای مصر دستان خود بریدند. و قطعنا ایدیهن و قلنا حاش لله ما هذا بشرا ان هذا الا ملک کریم. رسول خدا میگه وقتی که یوسف من در آسمان سوم دیدم به او سلام کردم و او من پیشواز گرفت و مرحبا گفت بالاخ الصالح و النبی الصالح. او چنان زیبا بود که لقد اعطی نصف الحسن. قسم به خدا که گویا نصف زیادی انسانیت خدا زیباییش به یوسف داده بود. یوسف حضرت جابر ابن سمره چی میگوید؟
شب در مسجد در مدینه منوره همراه پیغمبر خدا نشسته بودند و کان البدر فیها و کان القمر فیها بدرا. همون شب میگه شبی 14 بود، ماه نصف شدگی بود، وقتی پردگی ماهتاب بود، چنان مدینه و مسجد رسول اکرم روشن بود، صحنش مانند روز، آسمان بی غبار. شما جابر میگوید گاها به ماهتاب نگاه میکردم، گاها به جمال زیبای محمد نگاه میکردم، فوالله قسم به خدا که حسن و جمال محمد زیباتر در چشم من از روشنایی ماهتاب بود. یا الله. با آسمان چهارم برآمدند. در آسمان چهارم حضرت ادریس رسول خدا را پیشواز گرفتند و با آسمان پنجم برآمدند. در آسمان پنجم حضرت هارون پیغمبر بزرگوار را پیشواز گرفتند و با آسمان ششم برآمدند. در آسمان ششم حضرت موسی علی نبینا و علیه السلام پیغمبر بزرگوار ما را پیشواز گرفتند. بعد از واخری و سلام رسول خدا گذشت و روان شده بودند به سوی آسمان هفتم که صدای گریه موسی بلند شد. این روایت صحیح است، در بخاری هم هست. حضرت موسی را آواز گریهش بلند شد. پرسیدند موسی گریه برای چیست؟ حضرت موسی در جواب گفتند برای خاطر آن گریه میکنم که ان غلاما بعث بعدی، یک جوان بعد از من به پیغمبری مشرف گشت که نامش محمد است، الان گذشت رفت. و یدخل امته الجنة اکثر من امتی، امتی محمد بسیارتر جنت میبرد از امتی من دیده. ببین موسی در شب معراج برای پیغمبر بزرگوار ما گریه کرد به خاطر آنکه امتی او بسیارتر از امتی موسی جنت می‌دارد. آره این وعده قرآنی، ثلة من الاولین و ثلة من الاخرین. رسول اکرم گفتند از سه دو حصه اهل جنت، از سه دو حصه بهشتی ها امت محمد است، امت من است. از آسفت خدایا ما و شما از امت حبیبش قرار داد. با آسمان هفتم برآمدند. حضرت ابراهیم علیه السلام پیشواسان گرفت. بعد از واخری با حضرت ابراهیم با عالم بالا پرواز کردند. از پرده های نور گذشتند، به سدرة المنتهی رسیدند. رسول اکرم میگن سدرة المنتهی نام درختی است که برگه های او مانند گوشه های فیل کلان کلان است و میوه او بسیار با لذت و شیرین مانند کدو کلان است که در حدیث آمده است که هر لحظه هزار رنگ میگرداند، هم برگاش و هم نودهاش و هم میوهاش. رسول اکرم گفتند کلمات یافت نمی شود که این درخت ما زیباییش بیان کنیم. رسول خدا دو بالاتر برآمدند. پرده های از نور که همه را فرا گرفته بود گذشته رفتن می گرفتند. حضرت حس کردند که خود تنها هستند. او رفیق سفر که از مسجد الحرام از مکه سر کرده تا اینجا همراه بود، صحبت میکرد، او را آوازش گم کردند، شرفی پاش گم کردند. گشتن به اطراف خود نگاه کردند که جبرئیل نیست. ندا کردند یا جبریل، یا اخی جبریل این انت. گفتم برادر جبریل کجا شدی تو؟
افی هذا المکان و فی هذه الحاله یترک الخلیل خلیله، در هم تو جا، در هم تو حالت دوست می پرتاب. کجا رفتی؟ حضرت جبرئیل امین صداشم بلند شد، اما خوشان دیده نمیتانست، زیرا پرده های نور بود. گفت حبیبی محمد انک لو عبرت اخترقت، اگر تو پیش رفتن گیری، رفتن بگیری، اما انا این تقدمت احترقت، اما اگر من یک قدم پیش زنم من پار و بلم همش میسوزد. فوالذی بعثک یا محمد بالحق نبیا، قسم به همان خدایی که تو رو پیغمبر کرده فرستاد، تو پیش میروی، اما من اگر یک قدم پیش زنم همه بار و پناه من میسوزد. لو تقدمت خطوة واحدة لاحترقت بنور الجلال. الله. سعدی بزرگوارا در بستانش در مدح رسول اکرم یک نظم دارد. حضرت میگویند جناب پیغمبر وصفش داد، بلا قامتی لات بشکست و خورد، بلا قامتی لات بشکست و خورد، به اعزاز دین آب عزا ببورد. با صدای کلمه لا اله الا الله قامت لات که مشهورترین بت مکه بود شکست، پاره کرد. به اعزاز دین آب عزا ببورد، به عزت دادن اسلام و دینش همه آبرویی که عزا نام بت از مشرکاست از بین برد، او را هم شکست. نه از لات و عزا برآورد و گرد که تورات و انجیل منسوخ کرد. محمد نه اینکه فقط لات و عزا را شکست و بخواب یکسان کرد، دین بت پرستی را از بین برد، بلکه تورات و انجیل هم، این دو کتاب خداوندی را هم حکمش بیکار کرد. شریعت موسی و عیسی را هم بیکار کرد که تورات و انجیل منسوخ کرد. شب برنشست از فلک درگذشت، شب برنشست از فلک درگذشت، به تمکین و جاه از ملک درگذشت. شب برنشست از فلک درگذشت، به تمکین و جاه از ملک درگذشت. چنان گرم و در تیه قربت براند که در صدر جبریل از او باز ماند. چنان گرم و در تیه قربت براند که در صدر جبریل از او باز ماند. بدو گفت سالار بیت الحرام که حامل وحی برتر خرام، که در دوستی مخلصم یافتی، عنانم ز صحبت چرا تافتی. این سخنهای سعدی است که در دوستی مخلصم یافتی، عنانم ز صحبت چرا تافتی. بگفتا جبرئیل گفت، بگفتا فراتر مجالم نمان، بماندم که نیروی بالم نمان. اگر یک سری موی پیشتر پرم، فروغی تجلی بسوزد پرم. اگر یک سری موی برتر پرم، فروغی تجلی بسوزد پرم. و ما منا الا له مقام معلوم. قرآن میگوید هر کدام از ملائکه های الهی هم به خود مکان مخصوص دارند، نمیتوانند از اون مکان خود پیش روند. اگر یک سر موی برتر پرم، فروغ تجلی بسودت پرم. نماند به زندان دوزخ اسیر،
کسی را که دار باشد چنین دستگیر. چه نعتی پسندیده گویم تو را، چه نعتی پسندیده گویم تو را، علیک السلام ای نبی الورا. حضرت سعدی خدا رحمت کنه در مدح رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در بستانش اشاره به همون معراج رسول خدا میکنم. خب پیغمبر خدا پیش رفتن به عرش الهی رسیدن. ناگهان صدای محمد بلند شد: التحیات لله والصلوات والطیبات. خدایا همه عبادتهای زبانی من، همه عبادتهای بدنی من، همه عبادتهای مالی من خاص و خاص برای توست یا الله. رسول اکرم گفتند در این وقت از جانب پروردگار سلام دوستانه، سلام عاشقانه به حبیبش صدا داد: السلام علیک ایها النبی و رحمت الله و برکاته. پروردگار گفت سلام من بر تو ای محمد، ای حبیب من، و رحمت خدا و برکات او بر تو. پیش بیا. بعد از شنیدن سلام پروردگار خود جناب پیغمبر جواب گردان. چی گفت؟ السلام علینا و علی عباد الله الصالحین. خدایا سلام تو نه فقط برای من بلکه به همه پیغمبران بزرگوارت و به همه بندگان موحد و صالح تا روز قیامت. اشهد ان لا اله الا الله. رسول خدا من شهادت میدهم که غیر از تو اله دیگر پروردگار نیست. تو هستی معبود و تو هستی حاجت برار و تو هستی شفا دهنده و تو هستی فریاد رس. پروردگار در جواب حبیبش گفت: و اشهد ان محمدا عبده و رسوله. منم شاهدی میدهم که تو ای بندی من، ای محمد، پیغمبری من هستی، بندی من هستی. در این واقعی دو به دو پیغمبر بزرگوار با پروردگار خود که اسرار او را خدا میداند خودش، آیا رسول بزرگوار پروردگار خدا با چشم سر دیدن یا نه؟ که در این اختلاف روایات است. صحابه های پیغمبر بزرگوار به دو گروه تقسیم شدگی هستند. بعضیاش میگویند دیدن، مثل حضرت عبدالله ابن عباس و دیگران. بعضیش میگن نه، حدیث ابوذر حجت میکنند که رسول اکرم گفتند هل رأیت ربک؟ پیغمبر خدا گفتند انا اراه. چگونه من او را ببینم؟ گفتی که هو نور، همش نور بود، یعنی تجلیات الهی همه نور بود. بنابر وقتی که روشنایی بلند باشد شما میتوانید پس روشنایی را ببینید که چیست. خوب این امرش به خدا حواله میکنیم. دیدن پروردگار که در دنیا ممکن است، اما این چشم عادی نمیتواند جمال پروردگار ببیند و دیدن جمال پروردگار برای بندگان موحد و مؤمن این مشرف میگردد روز قیامت. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. وجوه یومئذ ناظره الی ربها ناظره. که در این با من صحبتی یک ساعتی جمعه های گذشته سالهای پیش داشته بودم در باب رویت. شما می توانید از سر با آن مراجعه کنید. در این صحبت دو به دو آن هدیه که پیغمبر بزرگوار به خدا برد
و آن هدیه‌ای که از پروردگار برای خود و امت قبول کرد عزیزان من چی بود؟ هدیه محمد به درگاه بی نیاز پروردگار این گناه امت بود. خدایا من برای تو گناه امت هدیه آوردم که امتی من گذر. و هدیه پروردگار برای پیغمبر بزرگوارش امت اسلام این 5 وقت نماز بود. پروردگار گفت که حبیبی من این 5 وقت نماز اگرچه در اول 50 بود اما با مصلحت حضرت موسی رسول اکرم رفتن و آمدن به 5 قرار گرفت. پروردگار گفت که حبیبی من محمد امتای تو اگر 5 وقت نماز خوانند من ثواب 50 وقت نماز در نامه اعمال اونها می نویسم. زیرا که حکم من در ازل به خواندن 50 وقت نماز برای امتی تو رفته است. عزیزان من هر کدام شما در یک روز 5 وقت نماز خوانید پروردگار در نامه اعمال شما ثواب 50 وقت نماز می نویسد. چه سعادت بزرگی است برای شما امت اسلام. پیغمبر خدا گشته آمدن. او اقربه که ساعت از 1 گذشت 10 دقیقه از همین شما می طلبم به خاطری بود کردنی صحبت. پیغمبر خدا گشته آمدن. سحر برای ادای نماز نزد خانه کعبه نشسته بودند. بعد از نماز خواندن با ذکر خدا مشغول بودند، در حیرت بودند، در تفکر بودند که این واقعی این شب رخ داده را من به این اهل مکه چگونه بیان کنم؟ آیا من گویم اونها قبول میکنند؟ آخر این واقعی بود که عقلی هر آدم اگر ایمانی به خدا و ایمانی به غیب نداشته باشد اینو قبول نمیکند. عقل سالم، خصوصا عقل آدم های مادی پرست که فقط محسوسات میبینند قبول نمیکنند. شاید حالا این صحبت منم بعض مادی پرست ها فهمند خیال میکنند که افسانه بوتی سرداملا. اول کسی که بعد از برآمدن آفتاب نزد خانه کعبه آمد ابو جهل بود، دشمن سرسخت اسلام و پیغمبر. عمرو بن حکام دید که محمد با تفکر در نزد خانه کعبه نشسته است. نزدیک رفت، به خاطر تمسخر کردن، به خاطر تحقیر محمد گفت یا محمد آیا این شب به تو از آسمان چیز نازل شد؟ به خاطر کم شدن وقت عبارتهای عربی شد ترجمه میکنم از زنمان. رسول اکرم دعاره گفتن ابو جهل این شب پروردگار منه با دعوت رسمی خود از نزد خانه کعبه از اینجا به مسجد الاقصی برد، به بیت المقدس برد. ابو جهل دهانش قفید. همین شب باز گشت آمدی؟ رفتی و باز گشت آمدی؟ آره گشت آمدم. رسول اکرم فقط اصرار بیان کرد، شب رفتنشان گفت، او معراج عالم بالا رو نگفت. در که رسول اکرم میدانست که وقتی که اینها این سفر زمینی رو باور ندارن قبول ندارن چگونه سفر آسمانی رو قبول میکنن؟ بنابر او رو نگفت به ابو جهل. ابو جهل دستاش در دهانش موند از حیرت. آخر چگونه گفت 1 ماه کاروان می رود، 1 ماه گشته می بیاد، 2 ماه را تو رفتی و با گشته آمدی؟ شتابان نزد حضرت ابوبکر. ابو جهل به خاطر چی؟ به خاطر این خبر خرسنده رساندن؟ نه، به خاطر ابوبکر طعنه زدن، به خاطر ابوبکر در شک و شبهه انداختن، به خاطر آن که ابوبکر او رفیقه که تو او رو پیغمبر میدانی، او رو از جانب خدا فرستاده شده میدانی، دیوانه است. من گفتم که دیوانه است، باور میکنی بیا شنو. به خاطر این را دروازه ابوبکر رو تق تق کرد. ابوبکر سرستانه بود ابو جهل لعین. حضرت ابوبکر از داخل صدا دادند
چی میگویی؟ گفتن برو تیز بیا. ابوبکر استابان آمد. چی؟ اما نگفتم اون محمد رفیق تو دیوانه است، ساحر است. نگفتم، باور نکردی. اکنون بیا ببین چی میگوید. میگوید همین شب من از خانه کعبه به بیت المقدس رفتم و از آنجا بازگشت آمدم. حبیبی 2 ماه را در یک شب رفته بوده. حضرت ابوبکر شدیدن گفتن ابو جان همین سخن محمد گفت، تو از زبان محمد به من نقل داری؟ گفت آره. گفت قسم به خدایی که محمد به پیغمبری فرستاده، اگر محمد گوید که همین شب من به عالم بالا به عرش برآمدم من باور نکنم، چی جای که حالا سفری زمینی؟ ابو جان گویا مشتی محکم در دهنش خورده باشد و خود غنار کرام نزد خانه کعبه آمد، با آواز بلند فریاد کرد ای اهل مکه جمع شوید. همه جمع شدند. گفت محمد میگوید که این شب من بیت المقدس رفتم، بعد از آن باگشته آمدم. سردارای مکه، بایای مکه، منکرای قیامت و منکرای خدا و رسول، اسم این زمانه منکرای بدبختش، زود به سوال جواب گذاشتند. گفتم اگر محمد حقیقی بیت المقدس رفته باشد، ما از او میپرسیم که بیت المقدس چند ترزه دارد، چند ستون دارد، چند در دارد، محرابش در کجاست، رنگش چگونه است. رفته باشد اگر میداند. زیرا که در بین اون بایهای مکه بودن کسانی که زیارت بیت المقدس رفته بودن. خوب گفتم ما از تو میپرسیم، بلندی برا. رسول اکرم بلندی برا آوردن. ما از تو سوال میکنیم، تو جواب گو. اگر حقیقی رفته باشی بیت المقدس با همه صفتهاش به ما بیان کرده که رسول اکرم شبانه رفته بود. بالای این جناب پیغمبر اهمیتی به مسجد نداده بودند، زیرا که مقصد رسول اکرم مسجد نبود. مقصد پیغمبر بزرگوار ما تجسس مسجد و رنگ محراب وی نبود. حیران شدند که چی گویند. پروردگار صاحب محمد صلوات ربی و سلامه علیه زود مهندسها و رپورتیرهایی به اصطلاح امروز بگوییم تلویزیونی الهی را سفارش داد، کامراهای مخصوص ملائکه ها را سفارش داد که کامراهای خدا در بیت المقدس بذاره و با آینه نیلگون در مسجد حرام پیش چشم حبیب من منظری بیت المقدس نشان دید. کامراهای الهی رو به مسجد الاقصی شدند و آینه نیلگون محمدی پیش روش نمایان شد. هر یک نقطه بیت المقدس را تصویر میکرد، رسول خدا در پیش چشمش میدید مانند تلویزیون بارین. اونها سوال میدادن، یک جواب میگفت. هر سوالی که میدادن رسول خدا جواب میداد. بعد از تمام شدن سوال جواب ابوجهل گفت امرای کسانی که رفته بودند اما الوصف فصحیح اما الواصف فکذاب. نعوذ بالله. گفتن صفتی کردگی محمد، بیان کردگیش درست است، هر چیزی که گفت طوری گفت، اما ما میدانیم این دروغگو است، این ساحر است. گفتن نعوذ بالله. خوب از زن در اینجا صحبت امساله معراج به پایان میرسانم. اگرچه صحبت به آخر نرسید که هم موند، اقربه که ساعت به 1:15 شد و در این لحظه های اجابت دعا و در این لحظه های نزول رحمت و در این لحظه های حضور ملائکه ها یک جای دعا کنیم. پروردگار مسجد الاقصی را از نو به اختیار بندگان موحد سپارد. پروردگار این یهودی ها را از مسجد الحرام، از مسجد الاقصی دور سازد و دست تجاوز ظالمانی اونها را خدای از این سرزمین مقدس دور گرداند و برادران مسلمان مستضعف ما را در فلسطین خدای آزاد گرداند و این مسجد خدای جای عبادت موحدها و بندگان خالص خودش گرداند. پروردگار اسلام عزیز ما را در تمام عالم غالب گردان
و قانون قرآن را در روی زمین حاکم گردان. پروردگارا حیث برکات در تمام سرزمین های عالم اسلامی و خصوصا در این سرزمین جمهوری ما نازل گردان و فقر و تندستی و محتاجر خدای از این جمهوری ما و از این ناحیه ما برداشته گردان. پروردگارا این صلح و آرامی و این اتحاد و این محبت را در بین مسلمانان تاجیکستان همیشگی بردوام گردان. خدایا رئیس جمهور که کفیل آرامی و صلح است عمر دراز و تنی صحت و تمام با توفیق بندگی و همت اسلامی نصیب گردان. خدایا به ایشان همت عطا فرما که همیشه مسجدها و مدرسه های ما را برای دانشجویان کشاده گردانند. آمین یا رب العالمین. یک عزیز خدا میگه بسیار از گناهاش توبه کرده بود، چندین سال بود شب و روز عبادت میکرد و گریه میکرد. دوستاش میپرسیدن آخه چون اینقدر گریه میکنی؟ تو باقی در وقت تو بدبخت بودی، الان آخه 20 سال 30 سال شد تو نمازخوان هستی، تو ذکر خدا و قیام لیل داری، توبه داری، چون اینقدر گریه میکنی؟ این از ترسی گناه ها. آخر گناه ها رو خدا گذاشت. خدا خود وعده کرده است من بندم پشیمان شه و از صدق توبه کنه من گناهش میگذارم. خودش وعده کرده چون اینقدر تو خود عذاب میدی؟ میگفت آره میدانم خدا گناه رو میگذارم، لیکن شرمندگی این که من در بالای او زنک دیده بود، او من دیده بود، من به او رو پروشم چطور روی وی نگاه میکنم؟ آیا جنازارا، آیا عرقخورا، خدا شما رو میبیند اگر رو برو به خدا بگی در مرافعی سودی باید تو رو که دیده بود در بالای این مرد فاحشه، در بالای این زن فاحشه، چطور روی او رو نگاه میکنی؟ گیرم که تو از سری گناه درگذری، زان شرم که دیدم که چی کردی، چی کردم، چی زان شرم که دیدی که چی کردم، چی کنم. آره میدونم تو گناه میگذاری، لیکن آخه او حالت تو من دیده بودی. من دیگه یک آدمی با آبرو در یک حالت گناه تو رو بیند، هر بار که او رو بینی سرخ میشوی، هم تا هست خجالت میشویم. 1 سال پسم بینیم، 10 سال پسم بینیم، هوایی بینیم خجالت میشویم. مگر با خدا چی درو کنه بشود؟ امروز میفهمم زنهای خانشین، زنهای قشلاقی که شوهر دارن، فاحشگی رو براشان کسب کردیان، منبع درآمد کردیان، منبع راحت کردیان. سحر سمکش میگیرد، تلفنش در گوشش بر پدری کسی لعنت که این تلفن‌ها رو برآورد، خداوند اینا فقیر کنه و سخت‌ترین حالت جزاش دیاد. تمام زن تاجیک، دختر تاجیک خواهی جوان است و خواهیاش و شوهردار در گوشش تلفن با همون فاحشی بدبختش رو دارن. از خانه‌اش برآمد تلفن میگه او خیلی لعنتیش میگه سوارش میکنه. اشتراف داری کامیستاد یک این بوشرم بود، احتیاط کرده میرفت یک جای بجایی با ما میخوردن. امروز دیگر نه شرم است نه احتیاج است. گفتن استانبول سیل در کرده، 2 متر 3 متر سیل خانه ها رو شسته. شما مولا عبدالرحیم قلندر است، مهمان ما بود. او باید از این بدتر شود، زیرا وقتی که من در استانبول بودم میگه یک خانه یک شخص مهمان شدم و برای خاطری استراحت کردن، میگه بیرون برآمدم در بحر، در لب بحر رفتم، میگه در بین مردم مرد و زنی لچ عریان پیش میادم، آدم‌ها تو گشتیم باید دیگر علاقه جنسی دارن. باید او از این بدتر میشد استانبول، باید فرو میرفت. من برای رفیقام گفتم که بیاید این بحر همه را فرو میبرد. خداوند هست تا بنده از خود نگذرد خدا عذاب نمیکند. و ما كنا مهلك القرى الا و اهلها ظالمون. خدا میگه من اهل شهرها را هلاک میکنم که اونها از حد میگذرن. قرآن سخنش است. فاحشه ها دارن چنان گره دوشنبه ده نگاه کن، خدای قادر است ورزا با جمع میکنه یه باره سرش میدیه نه دوشنبه میمونده نه دیگر جو. برادر عزیز، من به جای تو نشدم عصبی نمیشدم. خوب شاید تو به خاطر خدمتای کردگی یا به خاطر شرم داشتگی عصبی شدی. خدا خواهد صبر کن ثواب میگیری.
برای که انشاءالله زن بسیار است وای از زنی خوب بگیر فراموش شده میرود. اما وای به این جوان، وای به این همسر. خدایا این چی کار کردی؟ ایمان از او جدا کردی. در این چند روز گذشت خواب دیدن همون شاگردی به سعادت خود کی ملائکه های عذاب با زولانه ها به سوی دوزخ کشاله کرده بود. حضرت پرسیدن که یا مسکین بما نزع الله منك المعرفه. ای بیچاره گفتن آخه تو طالب علم بودی، تو قرآن میخواندی، چی کاری کردی که خدا از تو ایمان جدا کرد؟ گناه تو چی بود؟ باید او نماز میخواند. البته طالب علم نماز میخواند. جوانای عزیز خوب توجه فرمایید. او در جواب چی گفت؟ یا استاد گفت من یک بیماری داشتم، یک علتی درونی داشتم، پیش بسیار طبیب ها رفتم برای طبابت، دوای نیافتم، درمان نیافتم. یعنی نزد یک طبیب رفتم. او وقتی که بیماری من دید او به من دوای فرمود. دواش همین بود که هر سال یک قدح عرق می‌نوشی. اگر همین کار نکنی پروردگار این بیماری را از تو دور نمی‌کنه. زندگی از ذهن اگر عرق ننوشی یک سال یک بار فقط یک قدح، اگر ننوشی این بیماری از تو دور نمیشه. آدمی بیمار چی کار نمیکنه؟ حالا آدم هایی که بیمار نیستند به مجرد آن که شنیدین گوشت سغور فایده دارد این چیزی حرام خوردی دادن روغن، حالا فهمیدین که سگ گوشتش فایده دارد صحت هم باشن خوردی دادن، حالا بیمار نشیدین اینها. هیچ کدام طبیب اینها را امر نکرده است به این خوردن. برای همین من هر سال یک بار یک قدح می نوشیدم. حضرت امام گفتن که این است سبب از ایمان جدا شده میشه. امام ذهبی میگه ببین ای بنده خدا، این جوان به سبب یک سال یک بار نوشیدن یک قدح که سبب دوایی بود هم از ایمان جدا شد. بس چگونه حالی کسانی که در هر توی در هر جمع آمد عرق می نوشن، حال باید چی می شود؟ حتی امروز مسلمانای ما در توی دخترشان که توی اسلامی است باید این دختر نعمت الهی است برآورده به نکاح به شوهرش سپارند، در این توی نعمت توی اسلام عرق می نوشن در توی دختراشان برای آنچه خدا ما رو دختر داد. پروردگار تو رو به دختر میکرد بهتر بود که به این گناه گرفتار نمیشدی، خودت در پیشگاه خدا شرمنده نمیکردی. ایمان به سبب این از من جدا شد. ببینید یک نوشیدن قدح در یک سال یک بار ایمان از بدن این جوان جدا کرد. بس چگونه است حال کسانی که همیشه به این مبتلا هستند. لا یشرب الخمر حین یشربها وهو مؤمن. این حدیث بخاری و مسلم رسول اکرم گفتند کسی عرق می نوشه و ایمان ندارد. عزیزان من، عرق گناهی کبیره است. عرق، زنا که موضوع صحبت ماست از جمله گناه‌هایی است که پروردگار بندگان خودش تأکید به تأکید امر از باز ایستادن کرده است. وقتی که آیه کلیمی سوره مائده نازل شد، عزیزان من توجه کنید، ببینید قرآن پیروان خودش چطور تربیت کرد، پیغمبر اسلام پیروان خودش چطور تربیت کرد. وقتی که همین آیات در مدینه منوره نازل شد، حالا که عرب ها مانند روسهای ما بارین عرق مانند چای می نوشیدند، وقتی که همین آیه که الان من خواندم نازل شد، فهل انتم منتهون، خدا گفت ای بندگان من آیا از عرق نوشیدن باز می ایستید؟ شنیدن برابر چی گفتند؟ انتهینا یا ربنا، انتهینا یا ربنا.
باز می ایستیم خدایا، باز می ایستیم. حدیث امام مسلم رسول اکرم گفتن ان الله حرم الخیر خمر فمن ادرکته هذه الآیه وعنده شیء منها فلا یشرب ولا یبیع. پروردگار عرق حرام کرده است و هر کسی که همین آیت رسید و در نزد او اگر عرق باشد، خواه در خم خواه در شیشه های، او را ننوشد گفتند، او را نفروشد گفتند. پوشیدنش من کردند، حتی فروختنش پولش گرفتن من کردند. راوی حدیث میگوید، راوی قصه بیان میکند، این سخن میگد امت اسلام این اهل مدینه چنان پیشواز گرفتن که عرقهای خمهای خمر در دستاشان کوچه برآمدند، در کوچه ها میریختن، کوچه ها پر از خمر شد. حتی بعضیاش در دستش این جام بود، نیمی او رو نوشیده بود، نیمش موندگی همه آیت به گوشش رسید، همون نیمی باقی مانده را ریخت. ببینید قرآن چطور تربیه میکنند. حکومت های امروزه نه به واسطه قانون نه به واسطه سلاح نتانستند عرق من کنند در جامعه هاشان. گرباچوف هم حرکت کرد نتانست، امریکا هم کرد نتانست، آخر شرمنده‌وار با اجازت داد. اما پیروان قرآن 1400 سال این جانب الحمدلله از این خداشان نگاه داشته بود ایستادند. و یک آیه مبارکی فهل انتم منتهون. مولانا واعظ کاشفی میگوید به ما و شما نصیحت کرده که ترا رحمان همه گوید که ای مؤمن مخور باده. ترا رحمان همه گوید که ای مؤمن مخور باده. ترا ترسا همه گوید که در صفرا مخور حلوا. نمی مانی زنا پاکی برای گفته رحمان، بیمانی شهد و شکر را برای گفتنی ترسا. شرمنده. پروردگار مهربان تو را خطاب داره که ای بنده من عرق ننوش. یک طبیب خریستیانی دخترهای ما پیشش روی کسلی قند داریم میگن حلوا نخور، شیرین نخور که قند زاید میشود. و گفی همین طبیبی را نصرانی از شیرینیه که خدا حلال کرده نمیخوری میستی او، اما خدایی که تو را هر روز گفتیست عرق ننوش از این ناپاکی نمیستی. که شرمنده هستی تو. نمیمانی زنا پاکی برای گفته رحمان، بیمانی شهد و شکر را برای گفته ترسا. جوانای عزیز، شما خیال نکنید که نوشیدن عرق شما را از خنکی نگاه می‌دارن، نه، بلکه طرف شما را به بلای گرفتار میکند که دیگر دوای او را نمییابید. زیرا که خدا هیچگاه عرق دوا نکرده است. صحابه از پیغمبر خدا درباره عرق پرسیدند، رسول اکرم گفتن این حرام است نکن. او در جواب گفت یا رسول الله انما اصنعه للتداوی، من این برای دوایی میکنم، برای طبابت کردن میکنم. حضرت گفتن ان الله لم یجعل شفاءکم فیما حرم علیکم. هیچگاه چیزی که خدا حرام کرده است عزیزان من برای امت اسلام وای شفا نیست، وای دوا نیست. امروز دوایی های بسیار است، طبیب ها، داروها، هر نوع دوایی که خواهی هست، اما احتیاج به عرق نیست که او دوا شود. حتی حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنه گفتن که ولا تجالسوا شراب الخمر ولا تعودوهم ولا تشهدوا جنائزهم. شما عرق نوش ها را با اونها هم نشینی نکنید. شما عرق نوش ها بیمار شما خبرگیریشان نروید. شما عرق نوش ها اگر وفات کنن جنازه هاشان نخوانید. جوانای عزیز، شما در غریبی هستید، در دیاری هستی که دور از وطن هستی، از این کارهای گناه خداتان نگه دارید. حضرت سعدی بزرگوار هم میگوید در جوانی توبه کردن شیوهی پیغمبری است. در جوانی توبه کردن شیوهی پیغمبری است، وقتی پیری گرگ ظالم می شود پرهیزگار. جوانای عزیز، امروز شما پاکیزه باشه، امروز شما پرهیزگار باشه. جوان پاکیزه را عایلش هم دوست می دارد،
جوان پاکیزه را پدر و مادرش هم دوست می‌دارد، جوان پاکیزه را اهل محله هم دوست می‌دارد، جامعه هم دوست می‌دارد. امروز شاید جوانای ما گویند که تمام دنیا رو به عرق نوشی، رو به زناگاری آوردیم، باز طرف پیشرفت ایستادیم، طرف باز ثروتمند شد ایستادیم، طرف خوشبخت‌تر شد ایستادیم. نه، این تو نیست. قرآن این تو نمیگوید. قرآن میگوید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم قل لا یستوی الخبیث والطیب ولو اعجبک کثرة الخبیث. هیچگاه حرام به حلال برابر نیست، هیچگاه جوان پاکیزه به جوان افلاس برابر نیست، هیچگاه جامعه پاکیزه به جامعه ناپاک برابر نیست. اگرچه دنیا اکثرش افلاس باشد، اگرچه دنیا اکثرش فساد شده باشد، اونها هیچگاه به شما برابر نمیشوند وقتی که شما برابر باشید، پاکیزه باشید. گر از صف ناپاکان آیی به صف پاکان، فتح دو جهان این است غافل منشین ایجاد. این است پاکیزگی، سعادت دنیا و آخرت است. پاکیزگی سعادتی هم عائله است، هم سعادتی خودت است، هم سبب دوست داشتن عائله است شما را. عنا وعن الإسلام والمسلمين خير الجزاء. رضي الله عنك وأرضاك. همون راست پریشان دل ز غفلت ها به هر جا. بالای جای نماز نمیستیم یا در مسجدیم، اما فکر و ذکر من تو در کجا هست؟ این نماز نمازی خاشع نیست. بنابر همون نماز صاحب که از گناه باز می‌دارد که اون نماز عاشقانه باشد، اون نماز خاشعانه باشد، اون نماز صاحبش در وقتی خواندنش پروردگار عظمتیش پیش رو بیارد، جنت و دوزخ پیش روش بیارد. یعنی این نماز خوانندش از گناه من می‌کند. اما این نمازهای ما فقط نمازی صورتی. بنابر خوب به هر حال از کسانی که عرق می نوشند و زنا میکنند و نماز نمیخوانند، این با یک زینه خوبتر است این کسی که نماز میخواند. درک من امید دارم که این نماز روز او را از این گناه و معصیت باز میدارد، روز این نماز او را به اندیشه میارد، خود خجالت میشه و از این کارش باز میشتد. امید دارم من. بنابر دعا کنید پروردگار همون برادران اسلامی که نماز میخوانند، دعوای مسلمانی میکنند، باز دیده دانسته مرتکب گناه میشوند، خدایا اونها را از این معصیت باز دارد. نماز باید با یاد خدا باشد، نماز باید عاشقانه باشد. باور کنید قرآن میگوید انما یتقبل الله من المتقین. یک شرط قبول نماز تقوا هست. معنای تقوا چی؟ پرهیزگاری. معنای تقوا از گناه خود نگاه داشتن. یعنی این تو نماز پروردگار از صاحبش قبول میکنه. اما نمازی که سر دلون باشد، نمازی که در وی بالای جای نماز دست فکر و درکیم کجا باشد، با بدنت بازی کنی، با دستت بازی کنی، این نمازی فقط صورتی است.
خدا میداند، خدا قبول کنه. پروردگار جوانای ما را از این را باز دارد. الهی السلام علیکم. الها پروردگار شما را در پناه قسمتش نگه دارد و شما بارینها را در روی عالم بسیار کند. از شما پرسیدنی هستم و به این سوال من پاسخ دهید. چرا در مولود نبی در حالت مرحبا گفتن در جای ما از جا نمیخیزد؟ آیا این گناه است؟ نه، این گناه نیست، اما آداب است. حتی مولانا عبدالحی در مجموعه فتاوا هم میگوید که وقتی که رسول اکرم تولدشان لحظش فرا میرسد، حالت جذب، حالت شوق پیدا شود و به اختیار آدم خیزد، این باز که ندارد، این ضرر ندارد، بلکه خوب است میگوید. بنابر تقلیدی به او کرده دیگرایی که در همون محفل خیزند، این خوب است میگه، ضرر ندارد. اما اگر مبادا نخیزد این گناهگار نمیشود. صاحب مولود خدا رحمت کنه میگوید وقت استحسن القیامه عند ذکری، این مستحب بود صاحب مولود. صاحب مولود خود امام حرمین است. آدمی کسانی که مولود اعراض میگن قیامش نمیدونن مالک او کیست. امام برزنجی رسول اکرم مسجد داشته، امام بود چند سال، مفتی بودن در مدینه منوره. خوب همون کس خوب است گفتن خیستن. بنابراین یک لحظه زیبای اون لحظه گویا اینکه یک آدم از در میدرد، یک آدم کلان همه پیشواز میخیزیم، این یک منظری تصویری است که گویا رسول اکرم تولد شد، الان به دنیا آمدن همه عالم از شادی به پیشواز او خیستند. معناش این است. من افسوس میخورم از بعض ملاهایی که پیش یک فاسق نمیخیزد. یک فاسق 10 مشتیت اگر در عرخور باشه از درش براد پیشواز میخیزد، اما برای رسول اکرم که عادت شده از قدیم الایام پیش نمیبیاد خیزد. خب منم میدانم اون دلیلایی که ویا میبیارند، اون ملا خیال نکنن که ایشان نوردین از این خبر ندارن. بیشترک از اون ما در این با بحث کردگی بودیم، دلیلاشون هم کافی یافتگی هستیم. خوب نگیم نخیزد گناهگار نمیشود و به هر حال جوانای خوب شما خیزیتان. نصیحت من به شما این است. آیا جنت را شداد در همین دنیا در ظرف 300 سال ساخت، این راست است یا نه؟ نه، اون شداد بدبخت ساختگی جنت و جنتی که خدا وعده کرده است وای نیست. شداد جنتش مانند بوستانسرایی که من در کریم و ساچی هست، هم خیلی هست، دا استراحت بود، بنابر پروردگار او را نابودش کرد. مانند شداد خیلی بوستانسرایا پر از دامادی خود. او جنتی که خدا آفریده است وای نه عزیزان ما، وای نیست، وای خدا خودش آفریده است. مادری من پیر شده است و از سبب سلامتی بامداد را در ساعت 8 میخواند. آیا درست است؟ نه درست نیست. نماز بامداد وقت دارد. جوان خوب، شما باید خودتان ساعت 4 که شد تا 4 و نیم وقتی نماز بامداد الان ببین مادرتان خیزانی آب دست گیره بیرون طهارت کنی براره، آب طهارت طهارت کند بیاره بالای جای نماز شخاند، بعد از آن کار رود. اون نمازی که در 7 و 8 میخواند و این نماز نیست. خوب اگر خوابش برده موند که دستی آفتاب برآمده است برای این گناهگار نمیشود، لیکن اگر همین عادتش باشد این صورت دوای مرتکب گناه کبیره شده است. وای به حال مادر. باید مادرها خصوصا پیرزنها کم خواب باشند. موسفیدها پیرزنها باید ساعت 3 خیزند. خدا را یاد کنند، خدا رحمت کنه. کمپیرهای قدیم خواب نداشتن، اولی شب بر وقت خواب میرفتن، ساعتی 2 3 بخیستن بالای جای نماز و ناله میکردن. امروز مادرای ما خدا رحمتشان کنه، البته من همش در نظر ندارم، مادر عزیز شما خجالت نشید بود. اکثر مادرای ما در بیخ تلویزیون میشینن، خواه کمپیر از خواهیاش و کامیانشان تا تمام شدن سیانس تماشا میکنن. همه غلط خوابش میبره که نه بامدادای دیگه نه تهجد. این ضرر تلویزیون است. اگر گفتن خانه ساعت 9 خارود انشاءالله ساعت 3 میخیزد. جناب جوان خوب، خدا شما را نگه دارد. مادر خیزانه در خواب، زیرا که در خواب موندن این یک نماز قضا کردن گناهی که برست برابر به آدم کشی گناه دارد. گناه در کتاب قرآن شریف و دیگر حدیث ها آمده است اگر از تو پرسن که ملتی تو کیست بگو ابراهیم خلیل الله است، یعنی از ملتی راست است. این خیال که باشد چرا از زمانهای قدیم و حاضره هم
در مملکت‌های اسلامی خودشان را از عرب و ایرانی و افغان و پاکستانی می‌ترسند و نه از ملت ابراهیم خلیل. شاملا آیا روز نرسیده است که این خطاگی را اصلاح کنیم و از بین بریم و همه ملت‌ها را ملت اسلام کنیم؟ ما هم به این آرزوی تو چندین سال از آرزو داریم. پروردگارا روز عالم اسلام به این بیدار کند و از محلدگی خارج شوند و همه متحد شوند و مسلمان شوند. خدا خواهد می شود بیداری اسلامی پیدا شد سعادت روزه می شود. و اگر امت اسلام همه متحد می شدند امروز در فلسطین عراق مسلمان ها عذاب نمی کشیدند. بارک الله مانند جواب کو به این همتی داشته. زیرا که از رمه تنها مان گور می خورد. آره ملت اسلام است. در زمان رسول اکرم ملت نبود. صحابه رسول اکرم عزیزان من بگم سلمان فارس بود، صهیب روم بود، از ریم بود، بلال از افریقا بود، اما کسی نمی گفت که این حبشی است، بلکه می گفت مسلمان است. رسول اکرم سلمان از سلمان و منا اهل البیت، سلمان از خاندان من است گفتن، نگفتن این تاجیک است. بنابراین حضرت علامه اقبال 50 سال پیش عالم اسلام بیدار کردنی بود. خدا رحمت کنه داد گفته رفت. ملت مسلم ز آیات خداست، اصلش از هنگامی قال و بلاست. دوامش بچه میزد گر نسب را جزو ملت کرده ای، رخنه در کار اخوت کرده ای. در زمینی ما نگیرد ریشه است، هست نامسلم هنوز اندیشه است. باید مسلمان نگوید من تاجیک این عرب، مسلمان نگوید که ما در تاجیکستان و فلسطین رو ما چیکار داریم. باید مسلمان مانند یک پیکر باشد، یک جسد باشد و کی نباشد. دشمنای اسلام کاری که کردن ما رو جدا کردن همین محلچگی بود. عرب ها رو به شاخه ها جدا کردن. این یک مقاله یهودی ها دارن، فرق تسود، پراکندگی انداز بالاشان ده حکومتداری کردن میگیری. امروز تمام یهودی های عالم متحدند، اما عرب ها یک موقع تاجیکستان این طرف بوده، خود عرب ها که همه یک ملت های 50 و چند دولت تقسیم شدیند. هر یک دولت عرب ها باور کنه چنین کوکاز ماست، اما یک دولت شکر جمعیت. مقصد پراکنده کردن، مقصد بالا نهاده به حضور خوجینی کردن است. ما مسلمانیم و اولادی خلیل، از ابیکم گیر اگر داری، اگر خواهی دلیل ملت ابیکم ابراهیم حنیفا. خب انشاءالله روز این بیداری اکنون که آغاز شده است ادامه یافتن میگیرد، ملت اسلام هم متحد می شود. ما امید داریم. عزیزی من تو بالت کشا به سوی خدا پرواز کن. سحر خیلی نماز بامداد تخوان، از کفای کار چو تا وقتی پیشین با کار کن، کسب حلال کن. نماز پیشین شد با بیا طهارت کن، مسجد نماز تخوان، با تا نماز عصر کار کن. وظیفه تو این است. وظیفه تو رنگ حیوان باری از صبح تا شام کار کردن نیست، خسته شده خواه رفتن. اگر مقصد این می بود خدا انسان نمی آفرید. خداوند انسان به خاطر خداشناسی آفریده است. و ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون. خدا میگه من شما را برای خاطر که من شناسه، من عبادت کنه آفریدم. این دنیا رو ببین عزیزان من، جوانش درست از پیری داره، شادیش از قفاش غم داره، خرسندیش ماتم داره، بایگریش کم بغلی داره، تن صحتش بیماری داره، حیاتش مرگ. دیدیش داده هر روزی نه؟ اما خدا برای شما بستانسرای جنت آماده کرده است. وقتی که ایمانی به خدا داره، وقتی که ایمانی به پیغمبرای الهی داره، وقتی که ایمانی به کتابهای آسمانی داره، وقتی که ایمانی به تقدیر داره، وقتی که ایمانی به زنده شدن روز قیامت داره، موافق به ایمان تا 5 وقت نماز تا نخانه، هر سال رمضان مبارک روزش گیره، از حرامهای خدا خودتان نگه داره، مثل عرق دوشی و زناگاری، دزدی، خائنی. خدا شما رو بعد از این عالم که رفتیم در بستان سرای جنتش جا میکنه. جنتی که دیگر جوانش پیری نداره، دیگه شادیش غم نداره، دیگه خرسندیش ماتم نداره،
دیگر بایگریش کم بغلی نداره، کمترین اهل بهشت 1000 سالی نرا مسافت پادشاهی داره. رسول اکرم گفتن ان ادنا اهل الجنة منزلة لمن ينظر في ملكه مسيرة 1000 سنة يرى اقصاها كما يرى ادناها. ببینه به همین زندگی که الان شما داره میگم زندگی است. از صبح تا شام خسته میشه، کار میکنه، میره بالای کردان و بالای کراواتی سخت این زندگی است؟ نه، این زندگی نیست. این مشقت است، این رنج است. در این دنیای پر رنج و مشقت حیات ابدی تان آباد کنه، جنت آباد کنه. جنتی که دیگه جوانیش پیری نداره، دیگه شادیش غم نداره، دیگه خرسندیش ماتم نداره، دیگه حیاتش مرگ نداره. عزیزان من خوب دانینه، حضرت مولوی ما و شما رو نصیحت میکنه، اگر تو قدر عمر خود بدانی، ببینی انسان عمرش خیلی قیمت است، او بهترین ثروت و بایگری است. ما باید این عمر در غفلت، در دوری از خدا صرفش نکنیم، کاری کنیم که به این عمر هم دنیا ما آباد کنیم، هم آخرت ما آباد کنیم، هم کار دنیا کنه، هم عبادت خدا کنه، هم خانه های خوشرو کنه، هم آخرت برای خود در جنت قصر کنه. اگر تو قدر عمر خود بدانی، نمی سازی بدینسان زندگانی. تو غفلت کتی عمرت نمی گذرانی، به خواب نمی گذرانی، به اوباشی و به خودگی نمی گذرانی. تو عمر خیش چون همیان زردان، دمی کی می رود هر یک گوهردان. عمر انسان مثل یک پشکی دلار است. هر روز یک چکی برآوردن گرفتی، روزی میبینی تمام میشد. هر روز عمر من و شما که میگذرد یک غشتی از خانه عمر من کم میشود، روزی میبینی تمام شد و خبر جنازه آمد. هر روز خبر جنازه شنیدی استاده زنی من، جوانان هم مردش بردی استادیان، میان سالار هم جنازش بردی استادیان، پیرارم. و وقتی تمام شد دیگر مهلتی نیست. تو عمری خیلی چون همیان زردان، دمی کی می رود هر یک گوهردان. نمی آید محل گشته دوباره، زنی 100 بار سر بر سنگی خاره. جوانی دیگه گشته نمی بیان. من مفتی حضرت کنی از سر جوان شوند. شنیدم 70 مبارک در قدم مودیان، خداوند سلامتشان دارد و از این فرصت استفاده برده ایشان مفتی انوره به خاطر 70 سالگیشان تبریک میگویم. خداوند باد چند سال خوبی دیگر برایشان نصیب کنه که خدمت مسلمانان و نصیحت شما را کنند. گشته جوان نمیشوند، از 9 با 20 ساله شوند کنی؟ نه، شما هم عزیزان من هر روز عمرتان که رفت دیگه گشته نمی بیاد. 50 ساله از 9 20 ساله نمیشوند. لما این عمر غنیمت دانست، توشه راه کرد. تو عمری خیشون همیان زردان، دمی کی می رود هر یک گوهردان. نمی آید محل گشته دوباره، نمی آید محل گشته دوباره، زنی 100 بار سر بر سنگی خاره. بزاید مادری ایام یک بار، بزاید مادری ایام یک بار، بمردی مردکش ها میکنن غار. زندگی غنیمت است. همون لحظه که جان از بدن برآمد، چی جوان و چی پیر، دیگه برای هیچ کس در کار نمیشیم. بنا بچه های خوشرو رسول اکرم گفتن انا حبیب الله و الشاب الطیب و حبیب الله. من دوست خدا هم، جوان پاکیزه هم دوست خدا های. جوانی که هم کار دنیا میکنه، هم 5 وقت نمازش میخوانه. جوانی که از نعمتهای حلال دنیا استفاده میبره، از حرامهاش خوش نگه میداره، این جوانم دوست خدا های. خوشا به حالتان عزیزان من، خداوند همت سلامت داره. با این مسجد، با این زیبایی، کسانی که ساختیان، ایشان مفتیان مولانا خانم، ایشان داملا عبدالملک هم خداوند سلامتشان داره. و هر کسی که در ساختمان این مسجد و در بنای این مسجد حصه گذاشته است، خواه پول داده است و خواه زحمت کشیده کار کرده است و خواه مشورت داده است و خواه حجتاش تیار کرده است، انشاءالله این پاداشش در پیشگاه خدا هست. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم می فرمایند من بنا لله مسجدا
ولو كمفحص قطات بنى الله له بیتا فی الجنه. کسی برای خدا مسجد کنه، اگرچه مسجد خوردم باشه، اگرچه مسجد ناکرایی هم باشه، حالا مسجد شما خیلی هم زیباست، ببین قندیلای خوشرو، ببین رنگباری زیبایی که می داخلش گلمای زیبای ملایمه که داخلش میدرای، خیال میکن در جنت هستیم. برای خدا مسجد کنه، خداوند برای او در جنت قصر زیبای بنا میکنه. شما این دنیا رو برای خدا خانه کرده، به قدر همتان از غشت و از سمنت و از ریگ و از قوم، خدا هم به قدر همتش برای شما جنت خانه میکنه. البته همت خداوند معلوم است. شما در اینجا از غشت پخته خانه خدا را تعمیر کرده، خدا در جنت قصرها میسازه برای شما که دیواراش غشتش از طلاست و از نقره است. همون سلیکتای طلایی که امروز حکومت دارا با آن افتخار دارند در بنکهاشان نشان میدهند، اونا در پیشگاه پروردگار آنچنان به قدر است که مثل غشت پخته در جای ماست. قصرهای بهشت خدا از همون سلیکت ها ساختگی است. داخل او چی آرایش دادگی است، با چی نوع میتل ها زینت دادگی است، اونجا پروردگار با کی رفتیم بم ببینیم. بنا حدیث قدسی ده پروردگار میفرماید اعددت لعبادی الصالحین ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. برای بندگان مؤمن و صالحم چیزهای از اسبابهای راحت، از نوشابه ها و خوراکی ها، از لباس ها، از اسباب های زیور، از خانه ها و از خانم های خوشرو آماده کردیم که نه چشم کسی در دنیا مثل اونها را دیده است و نه در خیال کسی گذشته است. بنابر مسجد کردن معناش خدا را دوست داشتن است. مسجد کردن معناش ایمان به خدا داشتن است. زیرا خداوند در قرآن عظیم شان می‌فرماید اعوذ بالله من الشیطان الرجیم انما یعمر مساجد الله من آمن بالله والیوم الآخر و اقام الصلاة و آتى الزکاة ولم یخش الا الله فعسى اولئک ان یکونوا من المهتدین. صدق الله العظیم. مسجد در روی زمین کسانی می‌سازند، خانه خدا را در روی زمین کسانی آباد میکنند که اونها ایمانی به خدا دارند، باوری به جنت و دوزخ دارند، 5 وقت نمازشان میخوانند. بنابراین خدا ببینه بعد از مسجد ساختن ما و شما را امری به نماز کرد. بنابراین بچهای خوشرو وقتی که در بازار کار میکنه، وقتی نماز شد زود طارت کنه به مسجد، از قفای داملان نمازتان خانه، زیرا یک نماز با جماعت 25 برابر 27 برابر زائد ثواب داره از نماز تنها میخواندگیتان. کوشش کنه این از دست نده. معنای ثواب پول است که فقط در بهشت استفاده میبریم. هر دولت به خود پول دارد، خداوندم در جنت پول دارد. این دنیا رو مثلا روسیه رو پولش روبل است و امریکا رو دلار است و اروپا رو یوروست، فقط جنت پولش ثواب نام داره، ثواب من عند الله. شما هر نمازی که با جماعت خانه به حساب بانکیتان به نام هر کدام مسلمان ها خداوند شاد کشادگی در بهشت بانکی خودش ده، هر نماز ده 27 ثواب رفته میستد. شما در یک روز 5 نماز با جماعت خانه 135 ثواب، یعنی $135 به حساب پول گمگر به نام شما رفته میستد. وقتی که پگه از این عالم که رفتیم خواهی نخواهی میریم، هیچ کس در این دنیا جاوید نمیموند عزیزان من. پادشاه ها هم میمرند، گداها هم میمرند، پهلوان ها هم میمرند، ناتوان ها هم شربت مرگ میچشند، ملا و ایشان ها هم، جوان و پیرا هم، مرد و زن هم، هیچ کس از مرد رهایی ندارد. وقتی که رفتیم پیشگاه خدا، وقت به ایمان تی باشی از این پول فرستادگی پگه براحت میکنی. اما اگر رفت و مسجد نآمدی نماز دخانت خواندی 1 ثواب میگیری. حالا رسول اکرم لا یدع عنها الا منافق معلوم النفاق. از مسجد کسی عقیب میموند که اون منافق است گفتن. این خیلی وعیدی سخته بچهای خوشرو. معنای منافق کافر. نه از مسجد کسی میگریزد، از مسجد کسی دور میشود که وای به ایمان به خدا ندارد، وای باوری به جنت و دوزخ ندارد، بنابراین مسجد نمیبیاد. کسی که مسلمان است و ایمان به خدا داره وای مسجد دوست میداره، وای مسجد میبیاید لحظه با خدا مناجات میکنه، با خدا راز میگوید، با خدا صحبت میکنه، دعا میکنه خدایا
رزق من فراخ کن، خدایا عمر من دراز کن، خدایا فرزندای من عال توفیق کن، خدایا من از آفتان نگه دار. شما دعا کنه خدا رزقاتان فراخ میکنه، شما دعا کنه خداوند حاجتاتان میپرزد. بنابر کار کنه که مسجد از نمازخوان پر باشد، کار کنه وقتی نماز شد کاراتان نمونه دویده بیاید نمازتان خود باره بکار. والله شما نمازاتان کاراتان هم پر برکت میشود، رزقاتان هم فراخ میشود. گفتنی هستم این سحر در نماز بامداد چند نفر جوانایی بود که اونها رو من نشناختم، خیال کردم نماز میخوانند و میروند، اما وقتی که مهمانخانه برآمدم آنجا بودن جوانای زیبایی سیمای صالح داشتگی. پرسیدم که شما از کجا هستی؟ گفتن حضرت شما از خراسان میشه، از قرآن تپه. ثانی یکی از اونها با یک دل شکسته و با قلب محزون گفت که حضرت شما من اول یک التماس دارم و بعد دعا از شما میخوام. التماس من همین است که پدری من ماه مبارک رمضان روزه میگیرد و نماز میخواند، اما در غیر رمضان دیگر نماز نمیخواند. به خاطر اینکه نماز نمیخواند مادرم با او قهری است و مادرم گفته است که تا اگر نمازات نخوانی من به تو همخوابگی نمیکنم و در جایگاه تو خواب نمیروم. مادرم این سوال به شما روان کرد که آیا من در پیشگاه خدا به خاطر این شوهرم گناهگار میشوم یا نه؟ وقتی که این جوانی صحبت میکرد الکی دا گریه او رو گلوگیر میکرد. این معلوم بود که برای مادرش و پدرش دلش میسوزد که دعا کنه خداوندا پدری من اهل نماز کند و از این خجالت ما را خلاص گرداند. انشاءالله امید دارم این جوان که نامش محمد الله بود است والله اعلم هم تو بود که به خاطر پدر از این راه دور اینجا آمدن، امید دارم که دعای ما و دعای این جوان صالح برای پدرش اجابت می شود و پدر او اهل نماز میشه. از این منبر رسول اکرم من اولا به مادر این جوان که به خاطر برای سعادت راهنمایی کردن شوهر خود این تصمیم گرفته است تبریک میگویم. مادر جان خداوند شما را تنی صحت دهد، خداوند شما را در این ایمانتان استادگی نصیب کند و همراهی فاطمه و عایشه و آسیه خداوند شما را در جنت جا دهد. به سبب آنکه چند روز با شوهرت به خاطر نماز قهری هستید شما در اینجا گناهگار نمیشوید. شما او را ملایم فهماندن گیرید، انشاءالله و با نصیحت شما با التماس شما نمازخوان می شود. من به این موسفید خوب خواه از ما کلان است و خواه همسال ماست خطاب میکنم. برادر عزیز، این مادر و این پسر برای شما مهربان هستند، دوستند. دوستی حقیقی شما اینها هستند که میخواهند شما را از دوزخ نجات دهند، میخواهند شما را از عذاب قبر نجات دهند، میخواهند شما را از خجالت پیشگاه خدا نجات دهند. برادر عزیز، نماز فقط در یک ماه مبارک رمضان فرض نیست. نماز عبادت است که از روز بلوغ 12 سالگیت تا آمدن مرگ غرغره جان در گلو فرض است. واعبد ربک حتی یاتیک الیقین. بنابر وقتی که تو رمضان در نماز میخوانی 11 ماه دیگر نماز ترک میکنی، تو بنده رمضان هستی نه بنده خدا. تو عاشق رمضان هستی نه عاشق خدا. خداوند بندهش دوست می‌دارد که او را دوست دارد نه رمضان. خداوند بندهش فردا داخل بهشتش میکند که از امر او پیرو باشد، نه به خاطر خجالت مردم که همه در رمضان مسجدی میشوند خطیشان مسجد میرود و غیر رمضان راهی مسجد ترک میکند. خدا از این تو بنده بیزار است. عزیز من، موسفید باشی یا همسال من باشی، بدان که پیغمبر خدا چی میگویند؟ من ترک صلاة العصر فقد وطر باهله و ماله. رواه البخاری. کسی اگر نماز عصر همین روز قضا کند نخواند
برای او آنچنان مصیبتی وزنین است که گویا اینکه فرزنداش وفات کرده باشد، گویا اینکه مالهاش تلف شده باشد، فقط به خاطر یک نماز عصر که مصیبت فرزند و مال چی بزرگ است پیغمبر به او برابر کردن. وای به حال تو عزیز من که در یک روز 5 نماز قضا میکنی. خداوند برای به نمازها در قبر مار را مسلط کرده است که او بادوم خود بالای سری تو میزند، 70 گز در زمین فرو میروی، باز میکشه میبراره، میگد این به خاطر آن است که بامداد نخواندی. باز میزند با فرو میروی، باز میگه این به خاطر آن است تو پیشین نخواندی. برای 5 نماز این 5 عذاب هر روز در قبر است، پیش از آن که با روز قیامت چه روز دهشتناک است. حضرت علی رضی الله تعالی عنه را پرسیدند که یا علی، حکم شخصی که نماز نمیخواند چیست؟ حضرت فرمودند من لم یصلی فهو کافر، نماز نمیخواند و کافر است. شقیق ابن عبدالله میگویند و کان اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم لا یرا شیئا من الاعمال ترکه کفر غیر الصلاة. اصحاب پیغمبر هیچ گناه وزنینتر مثل نماز نمیدانستند. کسی که نماز نمیخواند اصحاب پیغمبر همه او حکم به کفر میکردند. دادر عزیز، اگر از من کلام باشه اکای عزیز به جان جبر نکن. این همسرت والله برای تو مشفق و غمخوار است، این فرزند برای تو غمخوار است. من گمان میکنم که این فرزند تو محمد الله ابراهیم است و تو آذر. چگونه ابراهیم برای آذر مهربانی کرد، دلسوزی کرد، نصیحت کرد، اما مع الاسف خداوند در ازل او را مقدر نکرده بود است، تو کافر مرد. دعا میکنم که تو از آذر نباشی، تو هدایت یابی، به این نصیحت فرزندات اهل نماز شوی. ببین مولانای روم چی میگوید؟ به تو میگم برادر عزیز، مع الاسف نام شما را من نپرسیدم، لیکن امید دارم این نوار میبرد، این جوان خوب به شما نشان میده. نه خفه نشو، والله من برای تو دوستم برادر عزیز. گوش کن مولانای روم چی میگوید؟ جد تو آدم بهشتش جای بود. میدانی آدم کی بود؟ آدم انسان بود که خداوند با دست خود او را نقاشی کرد، او را آفرید، او را زیبا کرد، او را جان دمان، او را در بستانسرای جنتش جای راحت برد قرار داد. آدم، جد تو آدم بهشتش جای بود، قدسیان کردند و بهر او سجود. تمام ملائکه های مقرب درگاه الهی که خیلی مقام بلند دارند، به خاطر احترام آدم اجرای امر خدا کردن و سجده کردن. مقام او رو بین، تو فرزند همون آدم هستی. قدسیان کردند و بهر او سجود، یک گناه ناکرده گفتندش تمام، مذنب برو بیرون خرام. یک گناه نه، همون گناه هم نکرده بود. خداوند گفت که آدم جنت همه در اختیار تو، راحت کن، اما همین درخت نزدیک نشو. یا الله، مع الاسف شیطان کار خود شکرد، مثل که برای این پدر عزیز شیطان کار شکرده ایستاده است. شیطان کار خود شکرد، آدم به همون درخت نزدیک شد، فرمان خدا را خیال کرد که این تأکیدی نیست. مثل که اکثر مسلمان ها نماز نمیخوانند، خیال میکنند که نماز مهم نیست، دل ما مهم است. دل ما پاکیزه باشد شد. روحکتان سیاه کرده بگو دلاتون. دل در اسلام قدر ندارد. نزدیک او درخت شد. وقتی که به او درخت نزدیک شد، هوی هم با وسوسه شیطان، همون شیطانی که تو را برادر عزیز فریب داد ایستاده است. چه گفت؟ فلما ذاق الشجره بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة
وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. وقتی که به او درخت نزدیک شد با حوا دست چانده گرفته بودن، حالا شاید ناخورده بودن که پروردگار فرمان داد تمام لباسهای جنت از بدن آدم و حوا ریخت. آدم و حوا لچی مادرزاد شدن، شرمنده شدن. اثر گناه رو دیدی؟ شرمنده شدن، لچی مادرزاد از خجالت و شرمندگی در پیشگاه خدا برگی درختها رو گرفتن و در شرمگاهاش موندن که ما از خجالت رهایی یابیم. خداوند خطاب کرد آدم شرمنده، کجا میگریزی؟ کجا پنهان میشوی؟ من به تو نگفته بودم شیطان دشمنی توست، گپی او رو نگیر؟ من به تو نگفته بودم که شیطانهای انسانی و جنی دشمنان شما هستند؟ ای بندگان من، برای دموکرات ها نروه، برای کمونیستان نروه، برای قرآن و محمد روه. نگفته بودم؟ من نگفتم شیطان به شما دشمنی آشکاراست؟ اکنون دیدی دشمنیشه؟ آدم برای یک کمبودی از جنت بیرون شد، از رحمت خدا دور شد. 40 سال آدم اشک ریخت، 40 سال بیابان به بیابان ناله کرد، طواف میکرد. بعد از 40 سال ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. بعد از 40 سال حبیب دلها محمد شفیع کرد، به خاطر گناهاش خدا با گناهش گذشت توبهش قبول کرد. ببین، برای یک خاطر امر خدا رو ترک. تو عزیز من در یک روز 5 بار امر خدا رو ترک میکنی. در نماز بامداد که شد صبح، خدا به تو فرمان میده بنده من خیر نماز خوان. وقتی نماز پیشین درآمد باز علاهده فرمان میده بنده من خیر پیشین خوان. نماز عصر وقتش درآمد با فرمان از بالای عرش صادر میشود بنده من نماز عصر خوان. شام شد با فرمان صادر میشود، خفتن شد با فرمان صادر. 5 بار در یک روز خدا برای بندگانش فرمان میده نماز خوان. کسانی که نماز نمیخوانند 5 بار فرمان خدای خدا، فرمان مربی خدا، فرمان آفریدگار خدا اطاعت نمیکنند، قبول ندارند. این حالشان چیست؟ یک فرمان رئیس جمهور اجرا نکنند، همش خواب نمیبرد. رئیس های ناحیه او چسکوایا و این و شب و روز میجمعند. 5 بار فرمان میده خدایی که گیت رو به خاک یکسان کرد. 5 بار فرمان میده خدایی که اروپا رو در زیر برف گوتانید. بنده هاش نماز نمیخوانن، با میگه ما بنده خداییم. چی میگوید؟ عزیز من، شما دو توجه دارم. من خداوند شما را شاید به این صحبت من دلتان ملایم کند و ترس خدای قهار در دلت پیدا کند. اهل نماز شوی. جد تو آدم بهشتش جای بود، قدسیان کردند و بهر او سجود. یک گناه نکرده گفتندش تمام، مذنبی مذنب برو بیرون خرام. یک گناه تو در یک روز 5 گناه میکنی. با این گناه هم گناه های هزل نیست. والله کسی یک نماز ترک میکنه قصدن نمیخوانه، برابر دی زنا کردن است، برابر دی آدم کشتن است. یک گناه نکرده گفتندش تمام، مذنبی مذنب برو بیرون خرام. تو گمان داری که با چندین گناه، بینه یک قدر گناه هر روز
چقدر نافرمانی خداست. تو گناه داری که با چندین گناه داخلی جنت شوی ای روسیا. الان فرصت داری برادر عزیز، تو خدای مهربان داری که به تو خطاب دارد، تو رو فریاد کرد ایستاده است. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و توبوا الی الله جمیعا ایها المؤمنون. ای مؤمن گمراه، ای مؤمن فریب خورده، ای مؤمن در دام شیطان افتیده، ای مؤمنی که هوا و هوس و امید تو رو فریب کرده است، بیا بیا پیش من، بیا توبه کن، من توبه تو رو قبول بکنم. الان خدا تو رو خطاب داره، بیا الان بعد از نوار تماشا کردم والله توبه کن. خدایا گم به جانم جبر کردم، خدایا من دیگر نمازم قضا نمی کنم، خدایا این جسد ناتوان من طاقت عذاب تو ندارد. هزاران توبه کردم. رو به مسجد بیار، رو به نماز بیار، والله خدا گناهی تو رو میگذرد. والله خدا تو رو مانند این نوع از مادر تولد کردگی بار این گناهات همش میگذرد، به شرطی که توبه نصوح کن. یا ایها الذین آمنوا توبوا الی الله توبه نصوحا. محمد الله برادر عزیز، خداوند شما را عمر پربرکت یاد، فرزندی خوب صالح برای پدر و مادر شوی. خوب اگر مبادم پدرت با وجود این نصیحت ها را تماشا کردن و شنیدن باز هم نماز نخواند، من از شما خطی مادرت التماس میکنم او را حرمت کنی، او را عزتش بجا بیاره، او را کلوچاش پیش پامون، او را پدر جان گفته خطاب کن، هر خدمت فرمد اجرا کن، زیرا خدا به شما سپارش داده است و صاحبهما فی الدنیا معروفا. برای پدر و مادر اگر چی کافرم باشد شما خدمت خوب کنید. دعا کنید پروردگارا به خاطر این دادر عزیز ما که برای پدرش التماس دعا و هدایت کردی، خداوندا این دادر عزیز ما را همراه با برادراش و رفیقاش نصیحت عمر دراز و رزق فراخ نصیب کنه. خدایا دعای ما گناهگارا و این جوانای زیبای ملائکه صفت فرشته خور خدایا در حق این پدری به نماز اجابت کن. تو مقلب القلوبی، تو هزاران کافرها را در اروپا خدایا با دعوت به اسلام مشرفشان کردی. دل این بنده هم محبت نماز و مسجد داد به دلش بیدار گردان. آمین یا رب العالمین. بسم الله الرحمن الرحیم. اگر مرد کسلی طولانی شود به مثل کور یا که فلج و او زن ندارد یا که پسر هم ندارد، آیا دخترش می تواند موی زیر ناف او را تازه بکند؟ یا که پسر می تواند موی زیر ناف مادر را تازه بکند؟ با احترام زیاد مخلص شما از دوشنبه. بابایشان مؤذن مسجد با عائله‌اش می تواند در مسجد در خانه علاهده زندگی کند؟ التماس جوابش را بگردانید. بابایشان من یک مادری 6 فرزند هستم و یک شوهر دارم. مردی می باشد که خدا به خبر، نه نماز می کند و نه روزه، نه کودکاش نگاه می کند و بالای این 6 ماه می شود که باز زن گرفته برآمده رفته است. بابا جان چه کار کنم؟ گشته آمد با او زندگی کنم یا نه؟ عليك يا حبيب الله. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همه شما را مهمانان خانه خدا و عاشقان مدرسه محمدی و دوستداران اسلام و قرآن به این روز مبارک
و به این روز عبادت و بندگی خوش آمدید میگویم. از خداوند مهربان این روز با سعادت را برای همه شما و امت اسلام روز شادی خرسندی، روز بازگشت به سوی خدا و روز فراخی رزق و خوشبختی بگرداند و هر مراد و مقصودی که داشته باشید خدای مهربان شما را به مقصودتان به آرزویتان برساند. الحمدلله که جمعه گذشته محفل مبارک مولد رسول بزرگوار با خوبی با شرکت شما عاشقان محمد و خاندان محمد گذشت و الحمدلله که در آن محفل 10,000 نفره هم زائدتر گوییم بود، کمبودی نشد، کسی شکایتی هم نکرد. الحمدلله به خوبی گذشت و تا سال آینده باز ما و شما را خداوند سلامت دارد که جشن مبارک مولود رسول اکرم یک جای پیشواز گیریم. امروز هم ایشان مولا محمود جان کجا سفری ضروری داشتیان رفتن و التماس کردن که امروز هم شما جمعه را با مردم بخوانید. صحبتی که میخوام امروز با شما کنم درباره جواب دادن به سوالات شما که مکتوبها چندین وقت بالای میز من خواب بود و که اینها امانت بودن و من نخواستم که هم تو ضایع شوند. بنابر امروز این فرصت استفاده بردم و این امانت خواستم ادا کنم تا اینکه صاحبان این مکتوب که وقت صرف کرده قلم به دست گرفته مکتوب نوشته‌اند خرسند شوند. البته وقتی ما چندقدر گنجاند به مقدار گنجایش با شما انشاءالله صحبت میکنم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وأهل بيته أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم يا ولي الإسلام والمسلمين ثبتنا على الإسلام حتى نلقاك. آمين يا رب العالمين. سلام بابا ایشان. سالی که مکتب را ختم می کردم یک جوان خوشرو عاشقم شد. چهرهش به ایمان و با توفیق می نمود. پس از گذشت زمان خود به او عاشق شدم و با وسوسه شیطان با تلفن با او حرف می زدم. پس از ختم مکتب مادرش به خواستگاری آمد. در این بین مادرم با یک جوان قاری قرآن گپ زنان کرد که خود هیچ راضی نبودم. ناموس و وجدانم قبول نکرد که با یک حرف زنم و با دیگر ازدواج کنم. بعد یک چند ماه با دوست داشته خود توی شدم. از روز اول زندگی من خوب نبود. خویشاوندانشان که برای قواقی بودنم دوست نداشتنم. مادرش هم آنقدر دوستم نداشت. تربیه من از او خیلی فرق میکرد. بعد یک سال زندگی امان فهمیدم که شوهرم نشأمند است و به تقدیر تن داد زندگی را ادامه دادم. فرزنددار شدم. زندگیم دیگر خوب نشد.
برعکس شوهرم تهمت میکردگی شد که با او با مرد خیانت کردم. پس از چند ماه مادرش هم به این تهمت ها شریک شد. از شنیدن این گونه سخنها در غضب آمدم و به اجازت شوهر به خانه پدر رفتم و جدا شدم. خب اما شوهرم طلاقم را نداد. با امید به خارجه رفتیم که زندگی من خوب شود. دویم فرزندم تولد یافت، اما هیچ دیگرگونی نیست. روز تا روز شوهرم و خانگیاشان در نظرم بد شدیند. بعضا فکر میکنم که به کدام خاطر با او زندگی میکنم. حتی نماز نمیخواند. در شب قدر شب زنده‌داری کردم و از پروردگار مهربان دعای از شوهر جدا شدن کردم. بابایشان مصلحت دید که چیکار کنم. من به خاطر فرزندانم زندگی کنم یا نه؟ انتظار جواب شما هستم. با احترام خواهر شما. خواهر عزیز انشاءالله صبر کن، به خاطر فرزندان زندگی خود ادامه دادن گیر. وظیفه شما زنها مهربانی کردن است، نوازش کردن است، با خوبی و ملایمتی فهماندن است. شما میتونید اگر استادگیری کنید، اگر شوهرتان خوب احترام کنید، او هم خوب شود و زندگیتان انشاءالله آینده خوب می شود. من به شما میگویم که اگر در آزار شوهرتان خواه تهمت میکند خواه خوشامدتان تهمت میکند، شما صبر کنید، خیلی ثواب میگیرید. زیرا در روایت امام غزالی میگوید هر خانم در آزار شوهرش صبر کند، خداوند برای او ثواب حضرت آسیه همسر فرعون نصیب میگرداند. بنابراین مشورت من برای شما جدا شدن نیست. زیرا زنهایی که از شوهراشان جدا میشوند امروز خیلی زیادند. شوهر نمییابند، باز خاری و زاری و باز محتاجی. بنابراین شوهری دیگر هم کنی او فرزندای تو رو دوست نمیدارد. بنابراین خواهش ما، نصیحت ما برای شما این است که شوهرت زندگی کن و اخلاقی خوب کن، خوب چهره کشاده داشته باشی، مهربانی و نوازشش کن. خوب وقتی که نماز نمیخواند با ملایمی فهمانش، انشاءالله روز مسلمان باشد نماز میخواند. اما من جدا شدن شما در خواهر راضی نیستم که بعد پشیمان میشی، فایدت نمیکند. خب انشاءالله آینده خوب میشد. صبر تلخ است ولیکن بر شیرین دارد. امروز شاید وزبینی ها داری، ناراحتی ها داری، لیکن صبر کن، آهسته آهسته خوب میشد، با خرسند میشین. بابا ایشان شکر به حضرت پروردگار میکنم که همچون شما پیشوای با تقوا داریم. خداوند شما را و اهل بیت شما را از بلاهای زمین و آسمانی و از چشم دشمنان نگه دارد. من یک نفر استقامت کننده شهر دوشنبه هستم. نامم حبیب الله. مدت 9 سال است که با امر تقدیر در شهر اولیانوسک روسیه در زندان هستم. باید مرا در ماه مارس جواب میدادند، ولی افسوس که این برای من میسر نشد. من شکر خدا را میکنم که این 9 سال را بیهوده نگذرانیدم. در این مدت قرآن بزرگ را با پررگی از خود کردم و چند نفر از مسلمانان این زندان از من تعلیم قرآن میگیرند. ما مسلمانان این زندان که از هر ملت و قومیم یک جایه الحمدلله نماز میخوانیم و آنها به من اقتدا میکنند، ولی نمازها را وقتی میخوانیم. بابایشان بعضی ها میگویند که در غریبی نماز قصر باید خواند. آیا این نماز ما درست است یا نه؟ جوابش را به صبرانه انتظاریم. بابایشان ما شما را بسیار دوست می‌داریم و موعظه های شما را بسیار گوش میکنیم که برای ما روحی تازه میبخشد، ولی افسوس که از دیدار شما و از دیدار و یار و برادر و زن و فرزندان خود دور هستیم. بابایشان مادر پیر هم دارم که غم دور بودن من او را بسیار ضعیف و ناتوان کرده است. شنیدم که او بیمار است. چشم برای من انتظاری میکشد.
خواهش دارم در روز جمعه مبارک از منبر پیغمبر بزرگوار در حق من و برادران من دعا کنید که یک بار دیگر چهره گرم مادرم را ببینم و دستان نرمش را بمالم و سرم را در پیش پایش گذارم. با آرزوی احترام یک نفر مخلص شما از زندان. حبیب الله. برادر عزیز، اولا دعا میکنم خداوند شما را و همه زندانیان را، چی در غریبی ها هستید چی در داخل جمهوری ما هستید، از زندان خلاصتان گرداند و به نزد فرزندان عزیز و خاندانتان برساند. و دعا میکنم خداوند این مادری بیمار شما را شفای کامل تیاد و اگر مهلتش باقی باشد شما را به دیدار او رسانیدن نصیب بسازد. برادر عزیز، وقتی که شما در غریبی هستید، خوب 9 سال که جزای برآوردی حکومت برای شماست، شما در زندان آنجا می توانید وقتی که نیت اقامت کرده باشید، این معنی که ما همینجا 9 سال می استیم یا 8 سال می استیم تا وقتی خدا خواسته باشد گفته، نیت کرده باشید اگر شما می توانید نمازاتان همش وقتی خوانید، زیرا شما مسافر حساب نمیشید وقتی که مدت شما معلوم است، وقتی که شما نیت اقامت کنید. هر شخص غریب هم در کجایی که باشد از 15 روز اگر زائد می ایستادگی باشد نیت اقامت کند. نیت اقامت همین که من همینجا 1 ماه می ایستم، می تواند اون نمازاش وقتی خواند. بنابر نمازهای شما درست است تا وقتی که آزاد شدن خواندن گیر. انشاءالله که آزاد شدی، خانه که قصد بازگشتن کردی، در راه بعد از آن قصر می خوانی. خداوند نجات یا برادر عزیز حبیب الله خان، خدا سلامت باشی. انشاءالله فایده کردی، قرآن حفظ کردی، باز انشاءالله خرسندی ها در پیش است. بابایشان پیشوای دین مبین اسلام، خداوند شما را همه وقت در پناه اسمتش نگه دارد. و از شما خواهش میکنم که به یک سوالی که ما را امروز به تشویش آورده است التماس همین جمعه جوابش را گویید. کسلی داریم که او بسیار غمگین است. اگر مرد کسلی طولانی شود به مثل کور یا که فلج و او زن ندارد یا که پسر هم ندارد، آیا دخترش میتواند موی زیر ناف او را تازه بکند؟ یا که پسر میتواند موی زیر ناف مادر را تازه بکند؟ با احترام زیاد مخلص شما از دوشنبه. برادر عزیز، خداوند همه بیمارا را شفا دهد و از جمله بیماری شما را هم که کسلی وزنینی ناراحت کننده است گفتید. خدا قادر است، اگر مهلتش بود شده باشد خداوند آسانش کرده، شما هم راحت یابید او هم. اگر مهلتش باقی باشد خداوند تو قادر و توانایی، چگونه حضرت ایوب بعد از بیماری طولانی وزنین شفا دادی، اینها را هم شفای کامل نصیب گردان. درباره مادری که بیمار شود و دختر نداشته باشد، شوهر نداشته باشد، پسرانش می توانند او را آب بازی درارند. البته اگر رفت و امکانیت داشته باشد یگان زن همسایه را قرار کنند یا یگان خواهر شفقت قرار کنند، او را شستشو کند، حمام کند، می شود، خوب می شود. لیکن اگر رفت و هیچ کس نباشد، بعد از آن شما یک لباس پوشانید از ناف تا زانوش محکم کنید، بعد از آن لباس روش شویتان باکی ندارد. یا که مثلا پدرم همچین است، به شرطی که از ناف تا زانوشو یک ازار سفید پوشانید یا یک ادیال پرتایید، بعد از آن آب رفته. امروز دستکای ریزینی هم هست، دستکار دستان اندازید، بعد از آن بدناش شوید می شود. اما زیر ناف او را گرفتن حاجت ندارد شد. او برای آدم صحت است، او تکلیف سنت است گرفتن موی زیر ناف یا موی زیر کش، این برای یک آدم صحت است. اما برای کسی که خودش این امکانیت ندارد، ضرورت ندارد که این کار کسی دیگر انجام دهد. اگرچه حضرت دام الله محمدی
خدا رحمتشان کنه، خدا نگهشان داره، اجازت داد یعنی که پسر میتونه پدر سنتی کند. لیکن این امر یک چیز ضرورت ندارد این که کردنش، او میستد برای و خدا مؤاخذه نمی کند. پروردگار تکلیفات بندگی را برای هر کدام ما به قدر طاقت منبار کرده است. او وقتی که ما طاقتی همون کار که نداریم، مثل که در وقتی کسلی طهارت ساقط میشه تیمم میکنیم، او هم ساقط میشه باقی نداره. اما شستشو کنیتان، حمام کنیتان که و هر آدم خبرگیری میبیاد. او اگر هر هفته یک بار دو بار او رو شستشو نکنید بو میکند، آدم ها میدارن سبب نفرت شما میشود، سبب گپ شنوی شما میشود. بنابراین هر با هفته دو بار بیماراتان شستشو کنیتان بچه های خوش رو. بابایشان مؤذن مسجد با عائله‌اش میتواند در مسجد در خانه علاهده زندگی کند؟ التماس جوابش را بگردانید، خدا شما را نگه. آره میتواند. امام مسجد، مؤذن مسجد اگر رفت و حولی نداشته باشند، در مسافرت باشند، براشان متولی مسجد یا مردم یک حجره جدا کنندی‌اند از حجره های وقفی مسجد، میتونه در اونجا زندگی کند، میتونه از چراغش استفاده برد، حق دارد. اینه در کتاب وقفم انا محمود الفتاوی هم هست، در میتونن مراجعت کنند. بابایشان من از مخلصان شما هستم، نامم پرویز از ناحیه رودکی. ما در حدیث خواندیم که یک حبشی ساق کوتاه پیش از قیامت خانه کعبه را ویران خواهد کرد و از شما خواهش به همین نقطه روشنی اندازید که در بعض جاها قریب بود که باعث سرزدن فتنه شود. خوب دادری از این کاری نیست که برای و اختلاف کنید و فتنه کنید. در نشانه های قیامت یکیش همین است. رسول اکرم در حدیث امام مسلم گفتند یخرب الکعبة ذو السویقتین، یک روایتی هم هست که خانه کعبه را یک حبشی پاهای کوتاه خراب دارد ویران میکند. حتی گفتن چشم من را دیدی ایستاده است که یک غشتاش میکند. خوب این نزدیک قیامت میشود. این سوال نیست که برای خاطر وی جنجال کنیم و اختلاف کنیم. این در وقت میشود که عالم اسلام مسلمان ها باقی نمیمونند و یک زمان میشود که کفر همه جا را غالب میشود. این البته پیش از فرامدن حضرت عیسی والله اعلم یا بعد حضرت عیسی قرب قیامت، نزدیک قیامت میشه. زیرا که تا یک موحد، یک الله گو در روی زمین باشد قیامت قائم نمی شود. قیامت خداوند برای بنده های بدتر و کافرهاش باقی که موندن موحده از بین رفتن اون وقت قائم و برپا میکنند. شاید همون وقت باشه. از این سبب این مسئله اختلاف و جنجال نیست. ویران کردن خانه کعبه جایی تشویشش هم نیست. یک خانه است حضرت ابراهیم ساخت، باز در زمان رسول اکرم پیشتر از پیغمبریشان ویران کردن، از سر سازش کردن. با در زمان عبدالله ابن زبیر از سر کردن، شب و حجاج بدبخت ایسرش که خوب همین میشه. این ویران کردن و یگان جای دنیا را هم کلید نمیکند، ویران کردن و یگان عقیدی ما را هم ویران نمیکند، باقی ندارد. امروز مسلمانای ما به جای خانه کعبه را ویران شد تشویش نشوند. از خانه کعبه ویران کردن بدتر حادثه های شده است که وید خاموش میشن، چیزی نمیگوین و خانه کعبه که وقت قیامت میشه بری و اختلاف میکنن. در گزیته ها خدا را تنقید میکنن که آوازتان نمیبرد، پیغمبرتان تنقید میکنن آوازتان نمیبرد، پیشوای دین تنقید میکنن که 10 برابر خانه کعبه اینها محترمتر، آوازتان نمیبرد. برای یک خانه کعبه را کندنش تشویش اختلاف، چی جای اختلاف هستیم میشود این. لیکن این قیامت نزدیک میشود بشن. اگر همین روز هم شود شما که مسلمانای به غیرت نیسته که پشتی گیرید، دیدم پر همتون. اگر در فتنه انداختن با بلا. السلام علیکم ایشان نورالدین جان، من یک مخلص دائمی شما
از ناحیه غرب از قشلاق شهری نو هستم. بابا جان خداوند روح قبلگاهی شما را شاد گرداند که شما بر این فرزندان خدمتگار در اسلام به جامعه داد. مخصوص خدمت و سخنان شما بسیار تأثیر بخش است. بابا جان یک خواهش دارم، داملا محمود جان را گوید که با سوز و گداز بلند باشند، بلند و با شست گپ زند مثل شما. زیرا که سخنان شما چندین کس را از خواب بیدار کرد. پدر من در همه جمعه های شما می رود، اکنون به مسکو رفت سفر دارد. در حق او دعا کن بابا جان که کارش را برارت یاد. خواهر عزیز خداوند شما را و خاندانتان و پدر بزرگوارتان نگه دار، دو سفرش مبارک کند، رزقش فراخ کند. پدرم گفت که ایشان نوردین جان به مثل پیشتره برآمد نمی کند، ایشان محمود جان برآمد دارد. داملا محمود جان می بخشید، خفه نشوید، مثل بابا جان هم گپ زنید. خداوند زبان شما ایشان محمود جان هم براتر گرداند. بابا جان من چند سوال دارم. سوال اولم، وقتی زن کاسمتیک کرده باشد می تواند که نماز خواند؟ وقتی که کاسمتیک بعد از طهارت کرده باشد، طهارت کرده بعد از آن رواش کاسمتیک کرد، قاش کشید این وای، می تواند نماز خواند. لیکن اگر رفت اول کاسمتیک کرد، رواش کریم غفص بسیار شکید و ثانی بعد طهارت کرد، این صورت طهارتش درست نمیشه، زیرا که او کریم غفص است، از بالاش آب هم که شوید اگر او پوست رود نمیرسد، بنابراین طهارتش درست نمیشود، نمازش هم درست نمیشود. یا زنهایی که ناخناشان لک میکنن، در حالت لک در ناخناشان بودن اگر طهارت کنن، طهارتشان به او درست نمیشود، زیرا ناخن در آب نمیرسد. آب که نرسید طهارتش درست نمیشود، نمازش هم جایز نیست. از این سبب اول طهارت کنن، بعد از آن روحاشان چیزی که میکنن کنن و نماز خوانن باقی نداردین. بابا جان بریدن مو در اسلام درست است یا نه؟ آره درست است، به شرطی که از کیف پایان باشه، اما من از این بیخی گردن بریدنش حرام استین. فتواها ده هم رد المختار دنبارها من در این باب، اما از بالای کیف کوتاه کردن برای شستنش آسان شود گفتن باقی ندارد، زیرا که ازواج مطهرات مادرمان بعد از وفات رسول اکرم که موهای زیبای دراز داشتن مثل حضرت ام سلمه مادر ما عایشه، اونها کوتاه کردن موهاشان، بنابراین کوتاه کردنش برای آسان شدن در شستشو باقی ندارد، شرطی از بالای کیف باشد. اما مثل روس ها میکنن کرات کیچ خیلی میگن، یعنی اوش این بسیار کوتاهی بعد از بیخ گردن، این جایز نیست، برای زن مسلمان حرام است، اگر خداوند او را عذاب شمید یادن. بابایشان آیا زنک میتواند که در بین مردان و زنان موعظه کند، آواز بلند کند؟ خوب اگر رفت و خشتباراش باشد میتواند صحبت کند، عالمه باشد، داعیه باشد، لیکن بهترش در بین زنها صحبت کند، مردهای بیگانه صحبت نکند، در این سبب فتنه میشود. شاید شما هم پروانه کرده باشید، تماشابین ها هوس میکنن، چند آرزو میکنن دلاشان کتی. برای همین شما خواهرای عزیز همیشه صحبتاتان در بین محفل زنها کنید، بسیار ثواب میگیرید، اونها را حرام و حلال دین فهمونید. اگرچه قول صحیح آواز زن عورت نیست، علی قاری در شرح مشکات هم میبید قول معتمد همین است، لیکن این زمان که از فتنه که خالی نیست، به هر حال احتیاطتان بهتر است، خوبتر است. خواهر عزیز بابایشان اگر پوچاق پیسته یا تخم در علاو پرتایی اوبال است؟ نه هیچ اوبال نیست، فقط همین که علاو میمره. پوچاق پیسته و پیازی که در علاو پرتوفتی باید تر است میمره علاو، برای همین نه پرتایی خوبترش، یا جا جمع کنی بردی یا چه قرید پرتایتان، لیکن با که نداره سوختنش هم نه اوبال است نه زیاد. اگر خاک شدگی باشد که علاو درگیرد با که ندارد. اینم در حق من دعا کنید بابایشان من حافظ قرآن شوم.
با احترام مخلصی اشدی شما فیروزه 19 ساله. خداوند فیروزه خواهر ما را عمر دراز و بخت شیرین تید و باز آرزوی حافظ قرآن شدن بود از خداوند حافظ قرآنش کنم. بابا ایشان جان به سوال من جواب گویید کدام از بازی ها در اسلام جایز است؟ این سوال چندین بار تکرار شده است. هر بازی که سبب انکشاف عقل شود، سبب تربیه بدن شود، خب که باشه اینها جایز است. مثل فوتبال و والیبال و مثل شتنگ برداری و مثل تیراندازی و نیزه زنی و مثل آب بازی و اسواری و اینها همه جایز است، زیرا همش برای انسان فایده دارد. هم جسم انسان آب و تاب می‌یابد، هم با قوت و با شجاعت میکند انسان. اینا جایز. اما بازی هایی که برای نه جسم شما فایده دارد نه عقل شما فایده، مثل قرط بازی فقط وقت گذرانی است و خلاص، مثل شهمت بازی یا نرد بازی، اینها حرام هستند، از اینا خداتان. یا مثل من کامپیوترات میره میشین ساعت های طولانی زدن میگیری یک هفتمد، اینا احمقی است. این وقت شما رو ضایع کردن است. باید مسلمان یک بازی کند که در جسمش فایده داشته باشد، جسم او را آب و تاب تیاد. پیغمبر خداوند مسلمانی قوی و با قوت بهتر است از مسلمان ضعیف و ناتوان، به شرطی که این بازی ها هم باز به قمار نه انجامد. وقتی که قمار ده انجامید به حرام میشه هر کدامش باشد. مثلا فوتبال دو گروه تشکیل میکنن، از هر دو جانب پول جمع میکنن، در بین میمونن، کسی که برد با پول میگیره. این حرام است. فوتبال هم درست است، والیبال هم درست است، همه شما گیمناستیکایی که میکنن این هم درست است، به شرطی که نماز باز میگن قضا نکنید. بابایشان شخص خدا به خبر بود، نماز نمیخواند، بعداً گاه نماز میخواند و گاه نمیخواند. او باید که قضاهایش را به جا بیارد، حساب خود را گم کرده است، باید چیکار کند؟ مصلحت دهید، التماس. خوب قضایی خواندن گیرد، البته معلوم است براش که چند سال نخوانده است، قضاییاش خواندن گیرد. یک سال و 2 سال قضاییش که خواند شد، به گمانش بیاد که قضایی هم بود شدگی است، یا شاید بعضش مونده باشد، این صورت باقی مانده قضایی هایی که شبهه دار است که آیا بود شده است یا نه، اونها را هر 4 رکعت چه به سوره خواند. نمازهای 4 رکعتی فرضه هر 4 چه به سوره خواند، اما شام و ویتر چه کلیکیت هم تو خواند. دیگه قضایی هر قدر که خواند و گمان، البته قضایی این حسابش گم شدن ندارد. شما 10 سال نماز نخوانده یا 15 سال نماز خودش معلوم استین، چین قوت تان خواند، چند قدرش که موند و فرصت تان نرسید، کسل شدید یا که وفات کردید، خداوند او را غفور و رحیم می بخشد. وقتی که شما در فکر قضایی خواندن بودید و فقط فرصت نیافتید تمامش کنه، خداوند او را می بخشد. لیکن خدا نماز خوان شده و قضایی ها را پروا نکرده، به یاد و تم نرسید، باری هم برای نمازهای قضایی فکر نکردی، غم نخوردی، آب دیده نکردی، این صورت بدان که خدا برای اون نماز قضایی پگم من شما را مؤاخذه سخت میکنه. از این سبب بچهای عزیز از چند سالگیتان لااقل از 15 سالگی بالاتان حساب کنه، قضاییش اگر مونده باشد خواندن گیرتان فایده میکنه، ضرر نمیکنه. زیرا که رسول اکرم گفتن روشنایی چشم من نماز است. اگر قضایی هم نشده باشد، قضاییاتان تمام شده که باشه، او حساب نفل میگذارد، نفل برای شما فایده دارد. در وقتی که آب خنک باشد تیمم کنیم جایز است یا نه؟ آره درست است. وقتی که آب خنک است سبب پیدا شدن کسلی ها می شود، یا که دکتر اجازه نمیدهد شما را استفاده آب، مثل بعضی ها گیمرای دارند یا بعضی ها میگن پرستاتیت دارند، اینها را شریعت رخصت داده است که آب استفاده نبرند، لطقتی خوش کنند، تیمم کنند، نمازشان خوانند. لیکن اگر رفت و آب باشد، آب شیرگرم، حتما با آب طهارت کنند. تیمم در حالت خنکی، در حالت بیماری جای نشین طهارت شده میتواند. رسول اکرم گفتند
التراب طهور المسلم ولو الى 10 حجج ما لم یجد الماء. خاک خود پاک کننده مسلمان است اگر چه سالهای طولانی هم باشد، مادامی که آب نیابد. نه چی معنا؟ مادامی که استفاده آب براش ممکن نباشه. مثلا من این وقتا روسیه ها 40 گرادوس 50 گرادوس خنک می شود. بچه های ما در غریبی ها اونجا شرایط آبی گرم کردن ندارن، آبی خنک استفاده برن. البته کسل میشه معلوم استین، می شود تیمم کنن، نمازاشان خوانند، اما وقتی آبی گرم یافتن طهارت کنن. بعد نمازی که به تیمم خواندن او را گشته اعاده نمیکنن دیگر، او جایز است. شخصی که کسلی روحی است به امر خداوندی کریم در آخرت جای او کجاست؟ کسانی که کسلی روحی هستند، این دیوانه میگه ما خداوند همین ما و شما را و دوستان و خاندان ما و شما را از این کسلی روحی نگه دارد. اونها پیشگاه خدا ده هیچ خیل مکلف نیستند. اونها بعد از آن که قیامت شد در جنت جاودانی هستند، زیرا اونها نه تکلیف طهارت است، نه تکلیف غسل است، نه تکلیف نماز است، نه تکلیف روزه است و نه دیگر هیچ تکلیفاتی بندگی به اونها نیست. اونها حکم کودک 3 ساله و 4 ساله را دارند. بنابر همین وقتی که وفات کردند اونها را ما جنازه‌شان میخوانیم، در نماز جنازه‌شان همون دعای کودک میخوانیم: اللهم اجعله لنا فرطا واجعله لنا اجرا و ذخرا واجعله لنا شافعا و مشفعا. روز قیامت اونها بهشتی هستند. و ما كنا معذبین حتی نبعث رسولا. خدا میگه ما هرگز بنده ها ما عذاب نمیکنیم تا براشان عقل کامل نتیم. اینا عقل ندارن. اخیر کلمه تکلیف از بالا اینها کشاد، برداشتگی است. رفع القلم عن 3. خدا میگه، پیغمبر خدا میگه کلمه تکلیف از 3 گروه انسان ها برداشته شدگی است. یکی از آدم خواب، من یه آدم در حالت خوابش دید که عرق خورده ایستاده، یا در خوابش دید که یه زنقت زنا دارد، یا در خوابش دید که زنش 100 طلاق کرده یا 3 طلاق کرده. اینها هیچ حساب نمیشوند، برای نه گناهگار میشن نه زنش طلاق میشوند. دویم رسول اکرم گفتن از کودک نابالغ کلمه تکلیف برداشته شدگی تا بالغ شدن شه، یعنی سن بلوغ. مذهب ما در آخرش 15 سالگی است و الا 12 هست، مذهب حضرت امام اعظم رحمت الله علیه. اگر رفت در 10 سالگیش احتلام شود یا موی زیر نافش براد، بالغ است او. تا همون وقت هر کاری هم که کند براش خدا عذابش نمی کند، براش خدا پگاهی نمی پرسد. اما بعد از بلوغ، وقتی که شب احتلامی شد بار اول، اعظم العذاب او بالغ حساب است. یا موی زیر نافش پیدا شد، از همون لحظه او بالغ حساب است. این جانب تا روز مرگش هر روز عمرش ده جواب میتید، هر ساعت عمرش ده جواب میتید، هر منوت عمرش ده جواب میتید، از روز بلوغ تا روز مرگ. وعبد ربک حتی یأتیک الیقین. سوم حضرت گفتن و عن المجنون حتی یفیق. از دیوانه هم تا هوشیار نشود کلمه تکلیف از بالای او برداشته شدگی است. بعد در حالت دیوانگی هر چی هم گوید، هر حقارت هم کند، هر کلمه کفر هم گوید، حتی اگر زنش طلاق هم کند، زن داشته باشد طلاق نمی شود. نه حکم شرعی بالای او جاری نمی شود. باید نه نماز فرض است، نه روزه فرض است، نه دیگر احکامات شرعی. بابا جان بعد از نماز آیت الکرسی میخوانند، این را به ما فهمانید آیا درست است یا نه؟ آره برادر عزیز، خواندن آیت الکرسی بعد از نماز درست است. این فعل رسول اکرم است. پیغمبر خدا خوشم برای ما تعلیم دادند که من قرأ آیت الکرسی دبر کل صلاة مکتوبة لا یمنعه من دخول الجنة الا ان یموت. حضرت علی روایت میکنند هر کسی بعد از نمازهای فرض آیت الکرسی را خواند، خداوند از درآمدن بهشت او را چیز باز نمی دارد مگر مرگ. ببینه کسی این ورد کند، آیت الکرسی را خواندن شه بعد هر نماز تا آمدن مرگش، با این حدیث رسول اکرم او بهشتی است. این حدیث نسائی هم روایت کرده، ترمذی هم
خوب حدیث های دیگری هم هست. به هر حال بعد از نماز شما اختیار داره، فرض که خوانده میشینی تسبیحاتان میگویی 33 بار سبحان الله، 33 بار الحمدلله، 33 بار الله اکبر، 1 بار لا اله الا الله وحده لا شریک له، بعد آیت الکرسی رو میخوانه، بعد از آن دعا میکنه، میخیزه، بس سنتاتان میخوانه. یا اختیار داره که بعد از فرض سنتاتان میخوانه مثل که ما میخوانیم. علی قاری هم اجازه داده هستند در سنت ها رو میخوانه، آخر نماز که شد میشینه تسبیح ها رو میگه، آیت الکرسی رو میخوانه. فرق نداره خب اول آیت الکرسی خوانه بعد تسبیح ها رو گویه، یا اول تسبیح ها رو گویه بعد آیت الکرسی رو خوانه. ثانی بعد دعا کرده خسته رفتن میگه بسیار ثواب میگیریم. چند آیت الکرسی بهترین آیه قرآن است. رسول اکرم باره حضرت ابی بن کعب پرسیدن که آیا میدانی که بهترین با فضیلت ترین آیه قرآن کدام است؟ حضرت ابی بن کعب گفتن الله لا اله الا هو الحی القیوم. حضرت دست مبارک در شانشان زدن، گفتن مبارک باد به تو علم، گفتن خوب دانستی، گفتن بنابرای خواندن این فایده های زیادی دارد. عزیزان من شما اگر بعد هر نماز آیت الکرسی رو خوانه انشاءالله جن ها به شما زیان نمیرسانند. اگر خانه تان در آمده وقتی خواب روی آیت الکرسی خوانه هیچگاه جن ها به شما زیان نمیرسانند. این بسیار فایده دارد. در این اگر بیادون باشد سالهای گذشته من 1 ساعت فقط در فضیلت آیت الکرسی و ترجمه و تفسیر او صحبت داشتم. چند نوار فرسار پرسه تفسیر و ترجمه آیت الکرسی رو به شما میتیم، فضیلتاش هم بشه اونجا من گفتگی هستم. بابایشان من از ناحیه خوالینگم، التماس سوال من ده جواب تید. نام منم میکائیل گذاشتیم، میرکائیل یا میرکامیل که خوانده نمیتونم. بنابرای بچه های عزیز خواهش میکنم شما مکتب ده نقص خونید، این که از برادر خطش خوانده نمیتونم. آخر لااقل خط نویسی رو خوب یادگیری مشق کنید، با سواد و با معرفت شوید. من خطاتون خوانده نمیتونیم با آزار میابید. همچنان اگر میکائیل باشد نام میکائیل درست است، زیرا که معناش بنده خدا گفته گپ است. حضرت جبرئیل و میکائیل از جمله ملائکه های مقربند، بنابر او رو تغییر دادن هیچ حاجت نیست، معناش بنده خدا، بنابر درست است، او رو تغییر نمیتیم ما. اما بهترین این نامی که من میخوام برای شما گویم، پیغمبر خدا اونو برای ما تعلیم دادن و حتی تشویق کردن که فرزنداتان این نام گذاره چی است؟ عبدالله، عبدالرحمن، عبدالرحیم، عبدالقهار، عبداللطیف، عبدالودود، عبدالواجد، اسماء الله. بعد از اون نامهایی که هم مشتق از مصدر حمد باشد، محمد جان، احمد جان، محمود جان، این نامها رو باید گذاشت. خوب لیکن معناش درست است، با که ندارد که گذاشته ضرر نداره بچم. اگر میرکائیل باشد میرکائیلش نه، میرکائیلش درست نیست، زیرا که این معنا نداره میرکائیل. خیلی میرکامل باشه، میرکامل باشه این شاید معنا دارد. ایران کامل میر گذاشتیم در خیلی همه میاوی میشه، هم یکی در خوانین میر میشی، بیشتر خوانین در میری خوانین بداخی. بچی خوب خدا نصیبت کنه. بابایشان من یک مادری 6 فرزند هستم و 1 شوهر دارم. مردی می باشد که خدا به خبر، نه نماز میخواند و نه روزه، نه کودکاش نگاه میکند و بالای این 6 ماه میشود که باز زن گرفته برآمده رفته است. بابا جان چه کار کنم؟ گشته آمد با او زندگی کنم یا نه؟ در حق فرزندان من دعایی میکنه. خداوند این خواهر همراه با فرزنداش سلامت دارد و رزقاشان فراخ کن و فرزنداش فرزندای بناموس و جوان مردی خوب بوای و کمال رسانه، مثل پدرشان بارین فاسق و بدبخت و بی غیرت و بی ناموس نکند. خوب کن برای نماز نخواندنش و برای روزه نگرفتنش مادر امروز شما شکایت نکنه، زیرا که اکثر مردم تاجیکستان ما نماز نمیخوانند، روزه نمیگیرند، اگرچه دعوای مسلمانی میکنند لیکن نماز روزه براشم نیست. شما شوهرتان پرسی اگر به نماز باور داشته باشد، به احکام اسلام عقیده داشته باشد، زندگی کنید، زندگیتان درست است.
اگر گشته بیاد با او زندگی کن. اما اگر به نماز باور نداشته باشد، گوید که برای من مسلمانی چی در کار است، اون صورت او کافر است. نکاح شما اصلا با او درست شدگی نیست، بنابر که آمد او رو شما قبول نکنه. خواهر اول مسلمان شود، بعد از آن نکاح از نو کنید، قدر زندگی کنید. لیکن گوید که نه الحمدلله من مسلمان و همیشه باور دارم، یا روز انشاءالله نماز میخوانم، اون صورت زندگی کردن گیرید. به خاطر 6 فرزند منم خواهشم از شما این است که زندگی کنید خواهر عزیز. لیکن فهم مانیدش ملایم شاید در روز خدا توفیقش میتید و نمازخوان میشود. خوب که نمازخوان نشد، او فردا در دوزخ میسوزد. شما خدا خیر بهشت با یک مرد خوب صالح میگیرید. خدا خیر عزیز در اونجا جدا میشه و خلاص میشیم. بابا ایشان اگر کسی گفت که من از اسلام بیزارم، من اسلام را نمیدانم، چی میشود؟ او کافر میشود. کسی که گفت من از اسلام بیزارم، من مسلمانی را نمیدانم، او کافر است. زیرا تمام فتواها دا میگوید و من لا یرضا بالایمان فهو کافرون. بعد المختار دم عالمگیری دم، کسی که راضی به اسلام نباشد او کافر است. رسول اکرم گفتند ذاق طعم الایمان من رضی بالله ربا و بالاسلام دینا و بمحمد رسولا. بعد این کلمه های شوخی نیست. حال بعضی منصبدارهای ما اندک منصب او چسکوای شده است، یا یک مفتش آنچنان که بعد از حد میگذراند که این کلمه ها رو میگه، حالا که او مسلمان، او به نکاح مسلمانی زن گرفته است، او مرد جنازش میکنن، خودش در یک لحظه کافر میکنند. این در تمام فتواها کسی گوید که من مسلمانی رو نمیدانم یا من از مسلمانی شما بیزارم و کافر است. او تا از نو کلمه عرضه کرده تجدید ایمان نکند، نکاح نکند، زندگیش با همسرش حرام است. اگر با همون عقیده مراد او جنازش درست نیست. تمام فتواها این است. ادبگاه محبت ناز شوخی بر نمی دارد. او یک خدای بزرگوار است که نه ناز و شوخی مفتش می بردارد، نه حاکم می بردارد، نه پرزیدنت می بردارد، نه ملا و نه ایشانه. این گپا رو در پیشگاه با عظمت خدا قدرت و تواناییش ببینه. یه پانی رو چی تو کرد؟ در یک چشمک زدن بایترین دولت دنیا را به قشاقترین دولت دنیا مبدلش کرد. و این کلمه ها شوخی ندارد. هرچی شوخی دارد احکام دین و ایمان شوخی ندارد. السلام علیکم بابایشان، من طالب علم باشم، اهل عائله‌مان مرا به چلیاسین رفتن نمیمونند. خصوصا پدر و مادرم میگوید که یاسین زیانی بیمار به تو بر این جوان تأثیر میکند. بابا جان من چلیاسین روم یا نروم؟ نه نرو. وقتی که پدر و مادر راضی نیست نرو بچم. زیرا اطاعت پدر و مادر بر دوش فرزند بالاتر است از چلیاسین رفتن. چلیاسین نه سنت است و نه واجب است نه هیچی. خوب اگر غیر شما دیگر کس باشه میره میخواند. لیکن اگر پدر و مادر اجازت یا ضرر نداره رو یا برادری مسلمان سوری الحمد بالاش خان کف کن، ثواب میگیری انشالله. لیکن برای چلیاسین پول گرفتن، پول اول قرار کنی بخوانی، سوره حرام است این پولش. بابا جان لباس را شویند، پی آب منی در آن مانده باشد، آن لباس نمازی می شود یا نه؟ یعنی آب منی است یا خون است یا خوب نجاست است در لباس رسید، او رو شوشتیم 3 بار تازه، اما داغش مون، این کس اون بچی خردسال پی گفته، این داغش مون، اثرش مون، نمازی می شود لباس یا نه؟ آره می شود. زیرا باقی موندن داغ یا اثر ضرر ندارد. و این بقی اثر یشق زواله بالماء، مختصر در اکثری بچه ها خواندگی هستند. یا من لباس تانده خون رسید، البته خونم تا به آینده تر نکنین نمی رود، شویتون داغش موند ضرر ندارد و این لباس نمازی می شود. درست است نماز خواندن بگو. بابا جان من نماز پیشین را خواندم و بعد از چند ساعت وقتی نماز عصر شد پیشاب میکنم و خلاص. در وقتی طهارت کردم پاهام هم شویم؟
آره وقتی که پیشاب کردی دادر عزیز مستحب کن. خوب نماز عصر که طهارت کردی با طهارت پره کن، پاهات هم میشویی، دستات هم میشویی، دهنت هم میشویی. حالا بعضی آدم ها طهارت دست و رو رو خیال میگیرن که همین رو میشه همین دستا خلاص پاشان نمیشتین. این تو نیست عزیزان من. طهارت دست و رو مثل همین طهارت کامل است، فقط مستحب نمیکنی، یعنی عقیب تا نمیشویی پیشت کتی اگر پیشاب نکرد باشه. مثلا یه آدم ساده بوده هم بادش هم که میبر آمده یه افتابا کنیش میشتن عقیب شد. او اسراف است. ولی در بعضی کتاب میگن که اما اسرافش انوی است. برای باد قفار شوشتن شرط نیست عقیبه، اما طهارت کامل میکنی، دستات تا بند دست میشویی، دهنت 3 بار آوگردان میکنی، بینی رو 3 بار آوگردان میکنی، رو میشویی 3 بار، خوب دستا رو تا آری 3 بار میشویی، مسح سر میکنی، پا رو هر دوش میشویی، انا بعد نماز میخونی. اگر پا رو نشسته نماز خوانی نماز درست نمیشه، زیر شستن پا فرض است دادر عزیز. ای بچهای خوشرو هم اصل این طهارت دست و رو فقط در این اصطلاح ما تاجیکاست، این در کتاب ها نیست. این بابا جان شخصانی را میبینم که پیشاب میکنند و اما خود را قاق نکرده غسل میکنند، غسل آنها درست میشود یا نه؟ البته درست میشود غسلشون، لیکن پیشاب کردن و پیشاب اگر در لباس چکد لباس به نماز میکند. بنابر کسانی که پیشاب میکنند کوشش کنند خوشان خشک کنند. پیغمبر خدا گفتن اکثر عذاب قبر از پیشاب می شود. کسانی که در کوچه ها راستا پیشاب میکنید شما دانید که خیلی عذاب سختی در خانه قبر شما منتظر است. بنابراین همیشه من سلفیتگاه خوشروی کاغذی برآمده است ملایم کیسهاتان ده همیشه گیرید. وقتی که در راه هست در یگانجا ناراحت میشه پیشاب میگه حتما به او قاق کنه خودتان خوشرو، بعد از آن خیزید دو راستا هم که باشه ضرر نداره حالتی در کوچه راستا پیشاب کردن، اما خودتان خوش کنید. چکیده اگر رفت و 1000 تانده چکد یا بدن تانده چکد دانید که پدر عذاب سختی قبر در رو فرو میشه. قبر عذاب دارد. این قبر کمری مفتشای اینا نیست، وای کمری دهشتناکی مفتشای خداست. رسول خدا گفتن استنزهوا عن البول فان عامه عذاب القبر منه. خودتان از پیشاب همیشه احتیاط کنه، کوشش کنه پیشاب در لباساتان نرسد، در بدنتان نرسد که اکثر عذاب قبر از پیشاب است. بچه‌های خوشو احتیاط کنید در این باب. بابا جان من نمازم را خواندم، به خانه آمدم دیدم که پیشابم برآمده است، نماز از سر خوانم؟ آره از سر خوانم، چه وای نماز درست نشه. مادرم نمازهاش شیشته میخواند، اگر راستا خواند در وقت رکوع سرش درد میکند، دولینش بلند میشود. چی تو خواند؟ شیشتگی خانه ضرر نداره، اشاره کنه، اشاره سجده شه رکوعش اشاره کنه. زنی که حامل دار است نماز راستا خوانده نمیتواند، شیشته خواند یا نه؟ خوب وقتی که راستا امکانیت نداشته باشد راستا نیت کنه دو با شیشتگی خواند، اما نیتش راستا کنه، زیرا که نیت قیام فرض است در نمازهای فرض. بابا جان نماز پیشین را عصر گفته نیت کنم میشود یا نه؟ خوب وقتی نماز پیشین مسجد آمده شما میدانی که نماز پیشین، اما وقتی نیت کردن زبان تانده نیت کردن 4 رکعت فرض عصر آمد نماز درست میشه. وقتی که میدانی که فرض این وقت میگی خواه عصر میگی خواه دیگر این باکی نداره دین. بنابر در نماز تعیین نام نماز گفتن شرط نیست. نیت از زن من اصل نیت به دل است. شما راستا بالای جای نماز ایستاده به قلبتان به دلتان متوجه به سوی پروردگار شوی که خدای عبادتی که الان برای من فرض کردی اداش میکنم، همین خودش نیت است. اما به زبان گویی نیت کردن فرض نماز این وقت خواه پیشینه خواه عصر رو آوردم به قبله به جهت کعبه خالصا لایتان الله اکبر گویی. بابا جان در وقت اقتدا کردن با امام نام امام هم گیریم
یا پسر باشد گوید که به پدرم اقتدا کردم، نداده کسی. شر نیست این گپا رو گفتن. همین رو آردم به قبله به جهت کعبه، اقتدا کردم به همین امام گو خواه پدر تای خواه تقایی تای خواه همسایی تای شدم میگرد و این شر نه نام امامو گرفتم چم. بچه خوب بودن، طالب علم بدای نوه طالب علم ها تامالله میشن که خونیجگر میشن، تشویش میشن. بابا جان بعض جاها دا شخصان گوش و دوم سگ را میبرند، آیا این گناه نیست؟ نه، اگر عرف باشد و فایده داشته باشد بریدنش باکی نداره، زیرا که گوشی دراز بعضی وقتها سببی آزار همون سگ میشه، دیگه سگا میخواین میکننش، از میشد شاید به خاطر این کوتاه میکنن که یگان سگ دیگر گوش نکند و نخواید. وقتی که عرف باشد باکی ندارد. بابا جان در وقت علف درو کردن مار از پیشم براید، آن را چیکار کنم؟ گیر در بغلتان دوز. چی خوب. او این مار از کجا که براد کوشش میشن ویا. پیغمبر خدا گفتن اقتل الاسودین ولو کنتم فی الصلاه. مار و کژدم گفتن درون نماز دم که باشه کشه. وقتی که در درون نماز پیغمبر کشتن مار اجازت داد، در اون علف درو به طریق علوم میکشیدن. بعد تماشا کرده مسیش او یه سنگی دست ریزن، وقتی که کشتی خاطر جمع میشه با حضور درو کردن میگیری. اما نه کشتیش اگر تشویشی که با نگزم گفتن. نه بچه های خوش رو از دشمن حذر گفتیم و این مار دشمن از مار و کژدمه. رسول اکرم حتی در این نماز گفتن کشه. من نماز خواندی سبده که یک مار یا کژدم پیدا شد، در حالا یکم سنگه یگان جای در تار سری دو تزنباره با نماز خواندن گیر کلید نکن نمازتن. خب این بچه خوب بوده، یگم چند این 16 سوال نوشته. این همین وقتی ما رو تاشم هم میگیر غیرین. بابا جان در وقتی تکبیر گفتن از لبم یا از دندانم خون آمد، نماز خوانم یا رفته طهارت کنم؟ البته رو طهارت کنم، چون خون که بانوه طهارت میشه کنه، با اون دیگه نماز رو طهارت کن، اما تکبیر گفتگی میشه بعد بیا نماز تخون. بابا جان بالای گوسفند سوار شویم مثل خر و اسب درست ای؟ چی خوب بوده این نه؟ بچی ناز نه درست نیست میشم. هر چیز برای سواری هست. خداوند برای سواری اسب و اشتر و خوب خر برآورده است، من قوتاس برآورده است، اما این بوز و گوسفند برای سواری نیست. گاو و برزگاو برای سواری نیست. حالا یک زمانهای قدیم یک آدم برزگاو سوار شده بوده است، میگه خداوند برزگاو به زبان حال، این حدیث صحیح است، به زبان در آور روش گردم به سوی صحابی گفت که ای انی لم اخلق من خدا برای سواری نآفریدم، من برای جفت کردن هستم نه برای سوار شدن. از همین سبب اینها رو سوار شدنشان خوب نیست. چند هر مخلوق خداوند برای یک چیزی آفریده است، خدمتی میکنه. دو ریشه درخت به زیر حاجت خانه رفته باشد میوهش حلال است یا نه؟ آره حلال است. ریشه درخت چند به حاجت خانه رفته است، یا که از حاجت خانه پیشاب نجاستش آبش میبراد میره درونی پاپالیز ده پمیدار بادرینگ ده، همون حاصلش درست است یا نه؟ درست است، اوش کراهت نداره. بچه خوبه. پدر یا مادر گوید که بچم همین هفته به نماز جمعه نرو، ما سخنی آنها را رد کنیم یا نه؟ نه جمعه درو، گپی اونها را نگیر. پدر و مادر اگر فرزند فتوا ده میگوید گوید که مسجد نرو، نماز ده نرو، یا شام خفتن است شب نرو، من گفش اطاعت نکنه رو میگه. اما برای مکتب بچه ها من خواهش میکنم که در روزهای جمعه اگر درسای ضروری داشته باشند درساشان خوانند، بعد از دست پیشیناشان به خانهاشان بخوانند چند. اما اگر وقتهای تعطیل باشد مسجد روان نمازاشان جمعه رو گوش کنند، صحبت شنوند. اینجا اطاعت پدر و مادر واجب نیست، زیرا رفتن مسجد نماز جماعت و جمعه فرض است. اطاعت پدر و مادر در این صورت واجب نیست. اطاعت هیچ کس واجب نیست، نه اینکه پدر و مادر. بابا جان کمپیرها میگویند که موسور را با خاکستر در یک جایگی نپرتاب که او بالای شادی و غم یک جایی میشه و خیلی ضرر نداره. شادی و غم هم از جانب خدا هست.
این گپای کمپیرکای بود. بچی خوشرود وقتی تو ملا بچی گپ کمپیرکا رو نگیرخین. موسورا رو در یه لینچه جمع کن بر در جامون ماشین که آمد در ماشین بار که برود. اما موسور در آب پرتافتن این گناه های روی کمپیرا سیاه. این کمپیرای خدا زاده به بجای وقت بیان که بچه موسورا رو در آب نپرتا او بالای این درسته. امروز اکثر مسلمان ها موسوراشون در آب میپرتین، در کنال میپرتین. این در لعنت خدا گرفتار میشن. هم در سلامتی انسان ضرر دارد که همه آب مردم میخورد. کسی که همه موسور روی آب آمدن شده حتما لعنت میکنه، خدا لعنت کنه کسی که اینو پرتافته گفته. آخر تازگی از ایمان از خداوند پاکیزه است، از بندگانش پاکیزگی رو دوست می‌دارد. بنابر هر کدام خانه داره بچهای عزیز، عاشقان مدرسه محمدی، همسایه ها، کسانی که در لب کانال زندگی میکنه، اگر موسورهاتان پس مونده هاتان در آب پرتاید، لعنت خدا بر شما، لعنت پیغمبر بر شما، لعنت ملائکه ها بر شما، لعنت همه نمازخانه بر شماست. آخر این انصاف هم نیست. این کمپیرای مادرای عزیز اینه گویند، پدرای مهربان اینه گویند، بچه ها و کلیناش میگن که بچه من موسور در آب نپرتا، اوبال است. این اوبال است. بنابر بچه های عزیز خاندانتان تاکید کنه اینا رو دوام چکری کنه، حولیاتان در چکری پرته یعنی علمه پوسه سانی زمیناتان برآورده با پند میکنه، یا لینچه ها دانتان گیرید یک جایی که چکری نادرکار است، همه دو هم در آبی که می نوشم. من همه کنال پیشخانی ما ده، حتی بعضی ها میگن که ما رودو اشکمبی گوسپند دیدیم که باید کانال هم از پایان آب میخوره. آخر امروز اکثر کسلی های زرپرمین و دامن عظمی افلاسی میشود. آخر سبب پیدایش میکروب های زهرآلود در آب میشود. اگرچه شریعت و آب حرام حکم نمیکند، لیکن کننده این کار لعنت میکنه شریعت. پیشتر هم یک سنگ اسپیدیسی خدازده بود، دورای شوروی میگشت همونا رو یک جریمه پریمه میانداخت. آخه محترم قانون برارای ما تا بچه ها رو از 18 ساله من کرده، نه اینها ده قانون برارای، اما اونها رو طرفداری کنیم، تعریفشان کنیم. بنابر رئیسای محله بشم اینا رو سخت گیرتان. بابا جان در سر زمین باشیم به جای نماز خانیم رخصت است یا نه؟ آره رخصت است. در سر زمین خودش پاکیزه است، نماز خانه بچن بالاش ده جایز است نماز خواندن. شد وجودش رحمت للعالمین، مسجد او شد همه روی زمین. پیغمبر بزرگواری ما بالای جای نماز ده نماز نخوانده رفتن. اصحاب پیغمبر فقط در بالای ریش سجده میکردن. بابا جان در کتاب تاریخ عمومی گفته است که پیغمبرمان در سال 570 تولد شده است و در سال 62 وفات کرد، 632. آیا راست است؟ خوب اختلاف است. 570 بعضیا میگویند، بعضیا 571 میگویند. به هر حال ما همین خشم میدانیم که رسول اکرم روز دوشنبه در 12 ربیع الاول یا اینکه 9 ربیع الاول در سال عام الفیل در مکه مکرمه تولد شدند. خوب اکنون بعضی مورخا این بسانه حساب کردن به میلادی گرداندیان 20 اپریل یا 21 اپریل سال 570. بعضی مورخا 570 میگن آخرش، بعضیا 571 میگن. من ایمان ابوالحسن ندوی سال 571 میگوید. من این صاحب رحل المختوم و دیگرها 571 میگن. به هر حال این چیزی مهم نیست. از این خدا پیغمبر شما رو نمیپرسه دادر عزیز که پیغمبر من کدام سال تولد شد. این ضرورت ندارد. خوب است مورخا شاید سالش که ماش اختلاف کنه، این ضرور نیست. این اثبات ما خودمان بارها من صحبت کردم چگونه که رحیق المختوم صاحبش میگوید 571. او بار دیگر کدام وقتی 70 هم من گفتگی هستم ماه اپریل سال 70. یعنی این قول صاحب فقه سیری
نام شیخ خاطر فراموش خاطرش دارم، حسن ابوالحسن ندویست. به هر حال رسول اکرم در فصل بهار در 12 ربیع الاول یا 9 ربیع الاول در روز دوشنبه به دنیا آمدن. فصل بهار بود. برای آن عزیزان میگم پیغمبر خدا در بهار تولد شد که چگونه بهار زنده کنندی زمین های مرده است با برآمدن سبزه ها و گل های تر و تازه، محمد هم تولدش زنده کننده دل های مرده به نور ایمان و قرآن شد. بنابر رابطه هست بین این. پیغمبر بزرگوار ما 63 سال عمر دیدن. در قرآن کلمه آب 63 بار ذکر شده است. مثل که آب سبب حیات در روی زمین است، بعثت پیغمبر بزرگوار ما هم سبب حیاتی جاودانی برای پیرواش است در روی زمین. خلاصه همین است. خب برادر ما بابا جان بچه دار شده است، نامش کشاورز مانی می شود. کمپیران میگویند این نام در کودک وزبینی میکنه. کمپیر نامقبول کرده. کشاورز میمونی، دهقان میمونی، کاری تو موندن میشن. لیکن نه گفتم که بهترین رسول اکرم نام عبدالله گفتن، عبدالوهاب گفتن، عبداللطیف گفتن. خوب وقتی که اگر رفت و همون نام برای شما معقول باشد، با که نداره کشاورز معنی دهقان. خداوند آدم خوب و دهقان و ثروتمند شود. بابا جان به این سوال من جواب گویید. بعد نماز عصر و پیش از نماز شام قرآن خوانیم درست است یا نه؟ آره درست است. کی که میخوانی خواندن میشم قرآن تکرار کن. شخصی بیگانه را آتخان و عکخان گفتن درست است یا نه؟ نه درست نیست میشم. در شریعت عکخان و آتخان و آچخان نیست. این که گپو اگر شیرخوره باشد عمکی گفتن درست است. خوب می شود. مثلا شما از یک مادر شیر خوردید، او بیگانه است، شوهر او برای شما حکم پدر دارد، برادری همون شوهر شما در حکم عمکی را دارد، این ضرر ندارد. زیرا که شیرخوره هم مثل نسبی حساب است. یحرم من الرضا ما یحرم من النسب. رسول اکرم تا. اما یک آدمی بیگانه را عکخان من گویی، حالا بعضی خواهرها هم هستند، یا یک آدمی دیگر آتخان گویی، آچخان، اینا درست نیست. میشه ورو نکاحش درسته. مثلا یک خواهر یا بچه را عکخان میگیرد، اگر هفته نکاح کنی یا دیگر چون میگیرن نکاحش هم درست است. یا یک کس آتخان میگیرد، اگر هفته همون نکاح کرده به نکاح مسلمان نکاحش درست است. این در اسلام نیست. آتخان و بچه خان و مادر خان این گپا نیست در اسلام. خوب همچون کلانسال احترامش کن، ضرورت نداره آتخان گفتن عکخان گفتن. بابا نیت غسل را نخوانده به همراهی زن آبازی کنی درست است یا نه؟ آره درست است. همین جایی که قطعی زنود آبازی کنی حمام درام بدی، هوا خودش نیت حسابه. نیتی غسلی که من در کتاب ها است و فرض عین چالموی خواندن شرط نیست. بچم نوایت ان اغتسل غسلا من الجنابه رفعا والحدث است. این اولش که این هیچ که نمیدانم، هم الله هم درست خواندش نمیتونه. اینا آخه همین دوری حمام با نیتی آبازی میخیزی سحری که همیشه من جنوب کنم، همسرم که علاقه جنسی کنم که ازم آبازی کنم از جنابت با همین خودش نیته میشم. کمپیر قید درا پشتکات وای مال تو پشتای وای ما در سر تو آبریز آمدن گیر. ها بچی خوش رو. در حالتی تنها بودن جنابت شد، نیتی غسل را خوانیم یا نخوانیم؟ کاری تو نخوانیم بخیلی خواندن گیر. بچی ساده بود این. همین سوال اولنگی فهمیدی که کوش چیه بچم. بابا جان ما یک گروه مخلصان دائمی شما هستیم از شهر دوشنبه. ما شنیدیم که این جمعه آخرین جمعه شماست، گویا شما بیمار شدید و دیگر برآمد نمی کنید. آیا این حقیقت دارد؟ البته این وقتا باز فشاری از کجا خداوند برای ما اینم نصیب کرده بود. شکر پروردگار. گاه فشارم بلند میشد، عصبی میشم. از این خاطر در زبان و کلماتی در کاری نمی بیاد. برای مولا محمود جان اکثر وقت می برایند. دیگه حوصله‌ام هم گرفته است و به همین حکومت دارا جنگ جنجال هم حوصله‌ام گرفته.
دیگر بابایشان ما همصنفان داریم که در یک صنف میخوانیم اما بعضش نماز نمیخوانند. آیا ما با اونها دوستی کنیم؟ البته ضرر ندارد، نماز هم که نخوانند شما با اونها رفیقیتان کنید، دوستیتان کنید، لیکن به شرطی که اونها رو ملایم نصیحت کنید. زیرا دوست همون دوست است که دوست از راهی بد میگرداند. دوست همون دوست است که چیزی که برای خودش دوست می‌دارد برای دوستش هم رو دوست می‌دارد. مثلا شما می‌خواهید که از عذاب دوزخ خلاص شوید، کوشش کنید رفیقاتان هم از این خلاص کنید با نصیحت کردن. خوب یک بار دو بار گفتی نگرفت، قرین شو، ادامه دادن گیره دوستیتانه، جورگیتانه ملایم. لیکن اگر رفت و دوستی باشد که شما را به راه بد دعوت میکردگی باشد، به پیراز کشی، به نشه کشی، به ناز کشی دعوت میکردگی باشد یا به زنک بازی، از اینها دوستی رو بریتان، با اونها دوستی نکنیم. چند بابا جان نام من دلشاد است و نام رفیق هم ابوبکر و نصرت الله و من میگویم که نام دلشاد کتابی هست یا نه؟ اگر نباشد خواهش میکنم به من نام دیگری پیشنهاد کنید. بابا جان در دست من کلمه الله برآمده است و بعد این نماز به شما نشان دهم یا نه؟ نداده. از این حاجت اسکلر من بسیار دیدم، هر یک سال پیشتر قریب هر هفته این چیزا می آمد نزد من. الله نوشتگی در پاش و در دستش و در پیشانیش، این با که نداره آشتهش اون نابود میشه میرن. اما برای شما میگن که نامهاتون همش نام خوب است. ابوبکر هم، نصرت الله هم، دلشاد هم نام خوب است. خداوند همیشه شما را شاد و خرسند دارد. این نام عوض کردنش حاجت نیست. خوبه که وقتی ما هم تمام شده بود است از یک گذشت باز مکتوبای دیگری آمده است. خدا خیر من دستی مولا محمود میتیم با شما ده خدا خیر جمعه دیگه خوانده میتیم. در اینجا صحبت خود به پایان میرسانم. اولا از خداوند مهربان دعا میکنم که جوانایی که مکتوب ها را برای ما ارسال کردند فرستادند، خداوند ثواب طالب علمی را برایشان نصیب کند و برای شما شنوندگان عزیز ثواب سامعی و شنوندگی را نصیب گرداند و برای ما باشد ثواب کتاب بینی و داعیگی را نصیب گرداند. پروردگارا به حرمت اسماء حسنات بیمارای اینها را شفای کامل عاجل نصیب گردان، به فرزنداشان و فرزند صالح نصیب گردان، مسافراشان و جوانایی که الان در بیرون از ما التماس دعا کردن برای سفر کاریشان، خدایا اینها را در مسافرت ها سلامت دار و سفرشان به خطر گردان، رزقاشان فراخ گردان و بعد از انجام سفر سالم و غانم به خاندانشان بازگردان. اللهم انت الصاحب فی السفر و انت الخلیفة فی الاهل والمال، استودعهم الله الذي لا تضيع ودائعه. یک دادر عزیز مخلص هم هست برای ما، هم مرید است و هم خدمتگار اسلام است. رجب علی مولا فیض الله را پسرشان در مسکو یگان ناراحتی بالاشان دامدن التماس کردن که براشان دعا کنیم خداوند رجب علی دادر ما را همراه با برادراش و پدر و مادرش خاندانش از آفتان نگه دار. خدای این تشویشی که بالاش دامده است من نمیدانم چی است، تو میدانی، براشان آسان گردان و اگر ناراحتی باشد خداوند از بالاشان دفع گردان. پروردگارا دیگر جوانایی که در دور از وطن هستند اونها را همشان سلامت بدار و زندانیاشان از زندانها خلاص گردان و قرضدارهاشان از قرض رها گردان. و این چنین دیروز جوانی آمده بود از نام اکرام، همسایه ما که این قشلاقی پایان زندگی میکند، براش التماس خداوند اکرام جانم همراه فرزنداش در مسافرت ها سلامت دار و رزقاشان خوب کن. این قضای الهی است. وقتی که ماه مارس اپریل شد جوانای ما مثل پرنده هایی که تیر ماه به جای گرم میره و زمستان به جای گرم، باز تابستان به جای سلخین، باز وطن دویمشان که روسیه شده است روان هستند. خداوند حکومتدارای روسیه را هم انصاف اتیاد که این جوانای ما را، این مردم عزیز ما را، هم وطنان ما را آزار نتیند. با شنیدم که حکومت روسیه هم بعضی دفعاتش پیشنهاد کرده بودند که باید ویزه شود بین حکومت روسیه و تاجیکستان. خداوند این نشود و الا برای شما جوانا خیلی مشکل میشد. زیرا امروز قریب اکثر مردم تاجیکستان ما زندگیشان از حساب روسیه است.
اکثر شمار خاندان چون تأمینات چون حساب رسی است. بنابراین خداوند انصافشان تیدو این قرار قبول نکنن و با شما معامله خوب کنن. خداوند حکومتداراش هم انصاف و توفیق کرد. الحمد لله الذي نور قلوب العارفين بآثار الأنوار وزين أرواح المشتاقين بزينة الأفكار وشرح صدور المحبين بالمعارف والأسرار ووعد المؤمنين جنات تجري من تحتها الأنهار وأوعد على الظالمين بعذاب النار وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد القهار وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله المختار صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وخلفائه الراشدين الأخيار وعلى الإمامين الهمامين بالبلاء صابرين وبالقضاء راضين هما سيدا شبان أهل الجنة في الجنة أبو محمد الحسن وأبو عبد الله الحسين أيها الناس الدنيا دار ليس لها مدار ومحل ليس لها قرار فبادروا بالتوبة والاستغفار واشتغلوا بالطاعات والأذكار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله عباد الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى أهل طاعتك أجمعين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم يا جبار يا ذا البطش الشديد دمر على أعداء دينك وشتت شملهم وفارق جماعاتهم اللهم من أراد أن يخذل الإسلام والمسلمين فاخذلهم اللهم من أراد أن يكيد للإسلام والمسلمين فسلط عليه سيف انتقامه اللهم إنا نعوذ بك من شرورهم وندرأ بك في نحورهم خدایا این بندگانت خصوصا این جوانای زیبا که به خاطر ادای نماز جمعه و به خاطر شنیدن سخن حق از راههای دور و نزدیک در این روز هوای سرد و خنک بالای زمین سرد و خنک نشستیان و رو به سوی تو دارند و چشم امید به درگاه با عظمتی تو دارند خدایا هر مراد و مقصود که داشته باشند و مقصودشان رسان خدایا خواننده هاشان در خوانشاشان موفقیت نصیب گردان کارگران و تاجراشان در کسب و کارشان خداوندا برکت عطا فرما خدایا جمهوری ما را از آفتایی که امروز دنیا مبتلای آن شده است از سبب کثافتی گناهی زیادشان خدایا جمهوری ما را از این آفتان نگه دار آمین یا رب العالمین قوموا الى صلاتكم يرحمكم الله و اقیموا الصلاة همیشه با یاد خدا باشه شما را خداوند به رحمتش یاد میکنه و از گناههای کردگی که مبادا صادر شود زود پشیمانی کنه خداوند گناه هر قدر بزرگ باشد میبخشد تا جمعه آینده همه شما را به خدا می سپارم و انشاءالله جمعه های آینده باز ایشان مولا محمود جان با شما صحبت میکنم خدا نگهدار محمد يا رسول الله محمد يا حبيب الله محمد يا خليل الله محمد